خودداری نمودن می باشد. در اصطلاح شرع، صوم یعنی روزه به معنای روزانه از دمیدن صبح صادق تا فرو رفتن آفتاب خودداری نمودن از خوردن و نوشیدن و همبستری می باشد. یعنی عملاً از خواسته های شکم و فرج و هر چیزی مخصوص دیگری که به شکم وارد می گردد در آن مدت معین خودداری نمودن است. البته باز ایستادن از انجام خواسته های شکم و فرج نمودی ظاهری و قالبی شرعی این عبادت را تشکیل می دهد. تلاش های بنده مؤمن نباید در شکلان به جای آوردن آن محدود گردد، بلکه کوشش نماید که خود را به ماهیت، هدف و محتوای آن بیشتر نزدیک گرداند. روزه یکی از رکنهای پنجگانه بنای اسلام بوده، طاعت بریا و به آلایش پروردگار به شمار می رود، زیرا آن عبادت به شکل و خالی از قالب بیرونی است تا ظاهراً بریا و خودنمایی نزدیک باشد. دهان خشکیده و سینه تفسان روزدار را تنها خدا و خودش می داند. پس شخص روزدار در نیت و رفتار نیز باید خود را از حرکت‌های ریاآمیز دور دارد. طاعت است که خداوند در عوض آن ثواب بی‌نهایت برای بنده‌اش عطا می‌فرماید و همان گونه که آن عبادت به ظاهر است. خداوند نیز پاداش آن را در نفسش وعده نموده است. پیامبر صلی الله علیه و سلم در بخش از حدیث قدسی می‌فرماید: خداوند گفت: مگر روزه که آن برای من است و من پاداش آن را خواهم داد، زیرا روزه‌دار شهوت و طعامش را برای من ترک نموده است. صحیح مسلم حدیث از ابو هریره رضی الله عنه آمده است. با این معنا در حدیث های دیگری نیز در صحیح بخاری و مسلم روایت شده است. طاعت است که اهل خود را یعنی روزه‌داران را از دری خاص وارد بهشت می‌گرداند. پیامبر صلی الله علیه و سلم می‌فرماید: در بهشت در است که آن را شاداب می‌نامند. روز قیامت روزه‌داران از آن در وارد بهشت می‌گردند و غیر از آنها کسی حق وارد شدن از آن در را ندارد. ندا می‌شود: روزه‌داران کجایند؟ از جای برمیخیزند و غیر از آنها کسی از آن در داخل نمی شود. وقتی آنها وارد شدند آن در بسته می گردد و دیگر کسی از آن وارد نمی شود. صحیح بخاری، صحیح مسلم، ترمذی حدیث را از سهل ابن سعد رضی الله عنه روایت کردند. سوره ممتحنه یعنی زن امتحان شده در مدینه نازل شده است و از 13 آیات عبارت است. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده و مهربان. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي
تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. ای کسانی که به الله و رسولش ایمان آورده اید و به شریعت او عمل کرده اید، دشمنی من و دشمنی خود را به دوستی اختیار نکنید. شما با مشرکان طرح دوستی می افکنید و اخبار رسول الله صلی الله علیه و سلم و مؤمنان را به آنها می گوید و حال آن که آنها به سخن حقی که قرآن است بر شما آمده است ایمان ندارند و به خاطر آن که شما به الله پروردگار خویش ایمان آورده بودید پیامبر و شما را از مکه بیرون راندند. ای مؤمنان، اگر برای جهاد در راه من و طلب رضای من بیرون آمده اید، پنهاناً با آنها دوستی نکنید و من به هر چی پنهان می دارید یا آشکار می سازید آگاه ترم. پس همانا هر کی چنین می کند از راه راست خطا کرده گمراه گشته است. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. اگر بر شما دست یابند یعنی ظفر یابند، برایتان دشمن باشند و برای آزار دادنتان دست و زبان میکشایند، یعنی با لطوکوب قتل و دشنام و مانند آن، و نیز دوست دارند که شما کافر گردید. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. هرگز خویشاوندان و فرزندان شما به شما در روز قیامت چیزی را فایده نمی رسانند، گرچه شما به خاطر آنان با کفار دوستی و مهربانی ورزید. روز قیامت الله میانتان جدایی می افکند، پس اهل طاعت خود را به بهشت و اهل معصیت خود را به دوزخ داخل می کند و الله به آنچه می کند بیناست و چیزی از گفتار و عملهایتان بر او پوشیده نمی ماند. قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. هر آینه برای شما ای مؤمنان در زندگی ابراهیم و کسانی که همراه او از مؤمنان بودند سرمشق نیکوست. آنگاه به قومشان گفتند هر آینه ما از شما بیزار و دور هستیم و از آنچه غیر الله می پرستید از شرک و بت‌هایتان به شما کافر و منکر شده ایم و میان ما و میان شما به طور همیشه دشمنی و کینه پدید آمد مادامی که بر کفر خود پای دارید تا به وقتی که فقط به الله ایمان آورید.
مگر در این سخن ابراهیم به پدرش یعنی آزر گفت که حتما برای تو آمرزش طلب میکنم و در برابر الله برای تو اختیاری چیزی را ندارم. پروردگارا، بر تو توکل کرده ایم و به تو روی آورده ایم و بازگشت همه روز قیامت به سوی توست. یعنی آمرزش طلب کردن ابراهیم علیه السلام در حق پدرش برای مؤمنان سرمشق نیکو نیست و به این سخن وی اقتدا کردن درست نیست، زیرا آمرزش طلب کردن ابراهیم علیه السلام در حق پدرش بنابر وعده بود که او به پدرش داده بود. اما چون برای ابراهیم روشن شد که پدرش دشمن الله است، از وی بیزاری جست. سوره توبه آیه 114. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ای پروردگار ما را به سبب گناهمان برای کافران فتنه نگردان و آنها را بر ما غالب نگردان تا نگویند اگر آنها یعنی اهل ایمان بر حق می بودند به عذاب و خواری گرفتار نمی شدند. پس آنگاه این باعث زیاد شوی کفر آنان می شود و گناهان ما را بیامرز که هر آینه تو پیروزمندی، هرگز مغلوب نمی شوی و در گفتار و کارهایت با حکمت هستی. لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. هر آینه برای شما ای مؤمنان در زندگی ابراهیم علیه السلام و پیروانش سرمشق خوبی است. برای کسی که به دیدار الله و نجات روز قیامت امید دارد و هر کی اقتدا از پیامبران او روی گرداند و به دشمنان الله رابطه دوستانه کند، پس البته الله از ایمان و طاعت بندگانش بی‌نیاز است و در نزد دوستان و اهل طاعتش ستوده است. یعنی آنها نیکو پیشوای هستند برای شما، برای کسانی که به الله و روز قیامت امید دارند و هر کی روی گردان شود الله به احتیاج و صاحب شکر است. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم. شاید الله در میان شما ای مؤمنان و در میان کسانی که با آنها دشمنی داشتید از خویشاوندانتان از مشرکان با توفیق دادن آنان به ایمان و قبول اسلام دوستی پدید آورد. الله بر همه چیز قادر است و الله برای بندگانش آمرزنده و مهربان است. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. الله شما را ای مؤمنان از نیکی کردن و عدالت ورزیدن به آنان که با شما در دین نجنگیدند و از سرزمینتان بیرون نراندند باز نمی دارد. هر آینه الله کسانی را که در گفتار و کردارشان به عدالت رفتار می کنند دوست می دارد. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. فقط الله از دوستی ورزیدن با کسانی که با شما در دین جنگیدند
و از سرزمینتان یعنی مکه بیرونتان راندند و از برای بیرون راندن شما دیگران را کمک و پشتیبانی کردند شما را منع می کند. و هر کی با آنها دوستی ورزد پس آن گروه ستمکارانند و از حدود مقرر کرده الله خارجند. یعنی او تنها شما را از دوستی با کسانی نهی می کند که در امر دین با شما جنگیدند و شما را از دیارتان بیرون کردند و بر بیرون راندن شما به دیگران کمک کردند و هر کس با آنان دوستی کند آنانند که ستمکارانند. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن وآتوهم ما أنفقوا ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله علیم حکیم. ای کسانی که با الله و رسولش ایمان آورده اید و به شریعت او عمل کرده اید چون زنان مؤمنی که هجرت کردند از دار کفر به دار اسلام به نزدتان آیند پس آنها را آزمایش کنید تا از حقیقت ایمانشان آگاهی پیدا نماید. الله به حقیقت ایمانشان داناتر است. پس اگر دانستید از ظاهر حالشان که ایمان آوردند آنان را به سوی کافران باز نگردانید، زیرا اینها مؤمن زنها بر نکاح مردان کافر حلال نیستند و مردان کافر نیز بر نکاح آنها حلال نیستند و آنچه را شوهران کافر در حق زنانی که به سوی شما رفتند خرج کردند به آنها بدهید و اگر آنها را نکاح کنید و مهرشان را بدهید گناه بر شما نیست و زنان کافر خود را نگاه ندارید و شما نیز ای مؤمنان هرچی خرج کرده اید به زنانی که از نکاح شما بیرون رفتند از مردان کافر هرچی مهر را طلب کنید و آنها نیز هرچی صرف کرده اند در مهر آن زنانی که به نکاح شما در آمدند از شما طلب کنند. این حکم الله است. الله میان شما حکم می کند پس حکم الله را مخالفت نکنید و او دانا است، هیچ چیز بر او پوشیده نمی ماند و حکیم است در گفتار و کارهایش. وَإِن فَاتَكُمْ شَيْءٌ مِّنْ أَزْوَاجِكُمْ إِلَى الْكُفَّارِ فَعَاقَبْتُمْ فَآتُوا الَّذِينَ ذَهَبَتْ أَزْوَاجُهُم مِّثْلَ مَا أَنفَقُوا وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي أَنتُم بِهِ مُؤْمِنُونَ. و اگر یکی از زنان شما مرتد شد و به کافران پیوست و کافران مهری که شما در حق آن زنان صرف نموده اید به شما ندادند و آنگاه شما در جنگ بر آنان پیروز شدید و به انتقام از کافران برخاستید، پس از اموال غنیمت گرفته شده
و کسانی که زنشان به سوی کافران رفتند مانند آن چیزی که خرج کردند در مهر آن زنان بدهید و از الله که به او ایمان دارد بترسید. یعنی لازم است بر مسلمانان از مال غنیمت قبل از تقسیم آن به او بدهند. تفسیر سعدی. يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحیم. ای پیامبر، اگر زنان مؤمن نزد تو آمدند تا بیعت یعنی عهد و پیمان کنند به این شرط که هیچ کس را با الله برحق در عبادت شریک نکنند و چیزی را دزدی نکنند و زنا نکنند و فرزندان خود را پیش یا بعد از تولد نکشند و فرزندان را که از شوهرانشان نیستند به دروغ به آنها نسبت ندهند و در کارهای نیک نافرمانی تو نکنند، پس در این صورت با آنها بیعت کن و برایشان از الله آمرزش بخواه که هر آینه الله برای بندگانی که توبه میکنند آمرزنده و مهربان است. يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور. ای کسانی که به الله و رسولش ایمان آورده اید، با مردمی که الله بر آنها خشم گرفته است دوستی نکنید. اینها به سبب کفرشان از رحمت الله و ثواب آخرت ناامید شدند، همچنان که آن کافرانی که در گور خفته از حقیقت کار واقف شدند و با علم یقین دانستند که از ثواب آخرت ناامید هستند. شما سوره ممتحنه یعنی زنی امتحان شده را شنیدید. در مدینه نازل شده است و از 13 آیت عبارت است. سوره صف در مدینه نازل شد 14 آیت است. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده مهربان. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. خدا را تسبیح گویند هرچی در آسمان ها و در زمین است و اوست پیروزمند و حکیم. یا ایها الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. ای کسانی که ایمان آورده اید، چرا سخنهای میگویید که اجرا نمیکنید؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. الله سخت به خشم می آید که چیزی را بگوید و به جای نیاورید. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. هر آینه
الله دوست دارد کسانی که در راه او می جنگند سفت کشیده مانند دیواری که خشتهایشان را با هم پیوند داده باشند. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ لِمَ تُؤْذُونَنِي وَقَدْ تَعْلَمُونَ أَنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ فَلَمَّا زَاغُوا أَزَاغَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ والله لا يهدي القوم الفاسقين. و موسی به قوم خود گفت ای قوم من چرا مرا می آزارید حال آن که می دانید که هر آینه من پیغمبر خدا بر شما هستم. چون از حق روی گردانیدند خدا نیز دلهایشان را از حق بگردانید و الله مردمی نافرمان را هدایت نمی کند. وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. و عیسی بن مریم گفت ای بنی اسرائیل هر آینه من پیغمبر خدا بر شما هستم. تورات را که پیش از من بوده است تصدیق میکنم و به پیامبری که بعد از من می آید و نامش احمد است خوش خبرتان می دهم. چون آن پیغمبر با آیات روشن خود آمد گفتند این جادوی است آشکار. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين. کیست ستمکارتر از آن کس که به الله دروغ می‌بندد در حالی که او را به اسلام دعوت می‌کنند و الله ستمکاران را هدایت نمی‌کند. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. میخواهند نور الله را به دندانهایشان خاموش کنند ولی پروردگار کامل کننده نور خویش است اگرچه کافران را ناخوش آید. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. است آن الله که پیغمبر خود را همراه با هدایت و دین راستین بفرستاد تا او را بر همه دینها پیروز گرداند هرچند مشرکان را ناخوش آید. یا ایها الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب علیم. ای کسانی که ایمان آورده اید آیا شما را به تجارت که از عذاب دردآور رهاییتان دهد راه بنمایم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. به خدا و پیامبرش ایمان بیاورید و در راه الله با مال و جان خویش جهاد کنید. این برای شما بهتر است اگر دانا باشد. یغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظیم. گناهان شما را می آمرزد و به بهشت‌هایی که در درونش نهرها جاری است و نیز خانه‌های خوش و پاکیزه و در بهشت‌های جاویدان داخل می کند. این پیروزی بزرگ است. و اخرى تحبونها نصر من الله و فتح قریب و بشر المؤمنین. و نعمت دیگر که دوستش می دارد نصرت است از جانب خداوند و به پیروزی نزدیک فتح مکه مؤمنان را خبر خوش ده. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفر الطائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. ای کسانی که ایمان آورده اید یاوران الله باشد همچنان که عیسی ابن مریم به حواریان یعنی یاوران گفت چی کسان یاوران من در راه الله هند؟ حواریان گفتند ما یاوران خدا هستیم. پس گروه از بنی اسرائیل ایمان آوردند و گروه کافر شدند. ما کسانی را که ایمان آورده بودند بر ضد دشمنانشان مدد کردیم تا پیروز شدند. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده مهربان. اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. چون منافقان نزد تو آیند گویند شهادت یعنی گواهی می دهم که تو پیامبر الله هستی. الله می داند که تو پیامبرش هستی و الله شاهدی می دهد که منافقان دروغ گویند. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله
إنهم ساء ما كانوا يعملون. از سوگندهای خود سپر ساختند و از راه الله باز داشتند و به حقیقت آنچه میکنند ناپسند است. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. این با آن سبب است که ایمان آوردند سپس کافر شدند. الله نیز بر دلهاشان مهر نهاد و آنان در نمیابند. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنا يؤفكون. چون آنها را ببینی تو را از ظاهرشان خوش می آید و چون سخن بگویند به سخنشان گوش می دهی گویا که چوب های هستند به دیوار تکیه داده. هر آواز را به زیان خود می پندارند. آنها دشمنانند، از آنها حذر کن خدایشان بکشد به کجا کجرو می شوند. وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. چون با آنها گفته شود که بیاید تا پیامبر الله برایتان بخشایش بخواهد سر می پیچند. می بینی که روی گردانی و تکبری می کنند. سواء عليهم استغفرت لهم ام لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. فرق نکند چی برایشان بخشایش بخواهی چی بخشایش نخواهی، الله نخواهد بخشید و خدا مردمی نافرمان را هدایت نمی کند. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. اینها همانهایند که میگویند بر اینها که گرد پیامبری الله چیز ندهد تا از گردش پراکنده شوند و حال آن که خزینه های آسمان ها و زمین از آن الله است ولی منافقان نمیفهمند. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. میگویند چون به مدینه باز کردیم صاحبان عزت خوار و ذلیل ها را از آنجا بیرون خواهند کرد. عزت از آن الله و پیامبرش و مؤمنان است
ولی منافقان نمیدانند. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. ای کسانی که ایمان آورده اید، مالها و اولادتان شما را از ذکر الله به خود مشغول ندارد که هر کی چونین کند زیانکار است. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. از آنچه روزیتان داده ایم در راه الله صدقه کنید پیش از آن که یکی از شما را مرگ فرا رسد و بگوید ای پروردگار من، چرا مرگ مرا اندک بدیرتر نینداختی تا صدقه دهم و از شایستگان باشم. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. چون کسی اجلش فرا رسد الله مرگ او را به تأخیر یعنی دیرتر نمیگذارد و الله به کارهایی که میکند آگاه است. سوره طلاق در مدینه نازل شده است و از 12 آیت عبارت است. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده و مهربان. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك امرا. ای پیامبر، اگر تو و مؤمنان میخواهید که زنتان را طلاق دهید پس طلاق دهید زنها را در اولی عده‌شان، یعنی در پاک شدنی بعد از حیض که به آنها دست نرسانیده باشد و شمار عده را نگه دارید تا بدانید وقتی بازگشتن را. اگر بخواهید آنها را بازگردانید و از الله یکتا پروردگارتان بترسید و آنها را از خانه هایشان که زندگی میکردند تا کامل شدنی عده خود بیرون نکنید، یعنی مدت آن عده 3 حیض می باشد مگر که عده پاینده خردسال یا کمپیر یا حامله دار باشد و از خانه تنها بیرون نروند، مگر پس همانا به خود ستم کرده خود را موردی هلاک قرار داده است. تو چی دانی؟ یعنی ای طلاق شده، شاید الله بعد از این طلاق امری را پدید آورد که تو نمیدانستی و او
تو را بازگرداند. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا. پس وقتی که عده زنهای طلاق شده بود شود، پس به وجه نیکو نگاهشان دارد و یا به وجه نیکو از آنها جدا شود، یعنی با آنها معامله نیکو کنید و نفقهشان را دهید. و معنای به وجه نیکو نگاهشان دارد یعنی به آنها ضرر نرسانید و حق مهرشان را دهید. تفسیر طبری. و در هر دو حالت هم البته گواه گیرید دو مسلمانی صاحب تقوا را و ای شاهدان خالص برای الله گواهی را ادا کنید، نه برای چیزی دیگر. این حکم الله است. پند داده می شود به آن هر کی را که ایمان دارد به الله و روز قیامت و هر کی از الله بترسد پس امرهای او را به جای آورد و از من کرده هایش پرهیز کند. الله راه نجات و خلاصی را از تمام غم و اندوه برایش پیدا کند. و یرزقه من حیث لا یحتسب و من یتوکل علی الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. و از جایی که گمانش را ندارد سبب‌های به دست آوردن رزق و روزی را به او آسان می‌گرداند و هر کی به الله توکل کند الله او را کافی است در انجام تمام کارها. هر آینه الله کار خود را به اجرا می‌رساند، یعنی چیزی از او تعالی فوت نشود و چیزی او را عاجز نکند. همانا الله برای هر چیز یعنی از سختی ها و آسوده حالی ها یک اندازه و مقدار معین را مقرر کرده است. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. به زنهایی که به سبب کلانسالیشان از دیدن حیض ناامید شدند اگر در شبهه افتادید که عده‌شان چقدر باشد پس بدانید که عده‌شان گذشتن 3 ماه است. و زنهایی که به سن حیض دیدن نرسیدند عده آنها نیز 3 ماه است و عده زنهای حامله دار وضع حمل یعنی تولد است. و هر کی از الله بترسد و حکمهای او را به جای آورد الله کارش را در دنیا و آخرت آسان خواهد کرد. ذلك امر الله انزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. این همه آنچه ذکر شد از احکام طلاق و عده فرمان الله است که بر شما ای آدمان نازل کرده است تا به آن عمل کنید و هر کی از الله بترسد از گناه ها پرهیز کند و فرض ها را به جای آورد گناهش را از او دور می کند و او را در آخرت پاداش بزرگ یعنی جنت می دهد. اسکنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن
لتضيقوا عليهن وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى. به قدر توانایی خود زنان طلاق شده را در وقت عده‌شان در جایی که خود سکونت اختیار کرده اید جای دهید و به آنها زیان نرسانید تا که تنگیری کنید به آنها در مسکن و اگر حامله بودند نفقه‌شان را بدهید در وقت عده‌شان تا که تولد کنند. پس اگر فرزند شما را شیر می دهند مزدشان را به پرگی بدهید و با طرز نیکو با یکدیگر کارفرمایی یعنی توافق کنید و اگر در باب شیر دادن به توافق نرسیدید پس زنی دیگر غیر مادری طلاق شده بخواهید که کودک را شیر دهد. لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا. هر شوهری مالدار از مال خود بر زنی طلاق شده و بر فرزند نوزاد نفقه دهد و کسی که فقیر و تنگ دست باشد از هرچی الله به او داده است نفقه دهد. الله هیچ کم بغل را به مانند مالدار وظیفه‌دار نمی سازد و به زودی الله پس از تنگ دستی و سختی مالداری و آسانی پیش آورد. وكأي من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا. چی بسا مردم دهه هایی که از فرمان پروردگارشان و پیامبرشان سرکشی کردند و به کفر و طغیان جرأت کردند پس به سبب ناسپاسی نعمتهای ما سخت به حسابشان رسیدیم و به عذاب وزنین عذابشان کردیم. فذاقت وبال امرها وكان عاقبت امرها خسرا. پس عقوبت عمل خود را چشیدند عاقبت کارشان زیانکاری بود. اعد الله لهم عذابا شديدا فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا. الله تعالی برای آنهایی که امرهای الله و رسولش را به جا آوردند عذابی سخت آماده کرد. پس ای خیرتمندانی که ایمان آورده اید از الله بترسید. همانا الله برای شما یعنی ای مؤمنان ذکر نازل کرده است که شما را متذکر می سازد و شما را بر نصیبتان از ایمان به الله و عمل کردن و طاعتش آگاه می نماید. رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار
تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا. و این ذکر رسول الله می باشد که آیات روشن الله را برایتان می خواند تا کسانی را که به الله و رسولش ایمان آوردند و کارهای شایسته کردند از تاریکی کفر به روشنایی ایمان آورد و هر کی به الله ایمان آورد و کار شایسته کند پس بهشت های می درآورد که در زیر درختهایش رودها جاری است، همیشه در آنجا بماند و همانا الله برای مؤمنان صالح رزقش را در جنت نیکو گرداند. الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. الله است که 7 آسمان و مانند آنها زمین یعنی 7 قبط زمین را بیافرید. فرود می آید تدبیر کار از جانب الله میان آسمان ها و زمین تا یقین بدانید ای آدمان که هر آینه الله به هر چیز قادر است، چیز او را عاجز نکند و هر آینه الله به علم بر همه چیز احاطه دارد، پس چیز از علم و قدرت او بیرون نمی شود. قرآن کریم و ترجمه معنای آن در روش تفسیر میسر به زبان تاجیکی. شما ترجمه معنای سوره طلاق را شنیدید. در مدینه نازل شده است و از 12 آیت عبارت است. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده مهربان. یا ایها النبی لم تحرم ما احل الله لك تبتغی مرضات ازواجك والله غفور رحیم. ای پیامبر، چرا چیزی را که الله بر تو حلال کرده است به خاطر خوشنود ساختن زنانت بر خود حرام میکنی؟ و الله بخشاینده و مهربان است. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. الله برای شما کشادن سوگندهایتان را مقرر داشته است. الله یاور شما و اوست دانا و حکیم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا قال نبأني العليم الخبير. آنگاه که پیامبر با یکی از زنان خود راز در میان نهاد، چون آن زن آن راز با دیگر باز گفت، خدا پیامبر را از آن آگاه ساخت و او بعضی از آن راز را بر آن زن آشکار کرد و از افشای بعضی دیگر روی تافت. چون او را از آن خبر داد گفت
چی کسی تو را از این ماجرا آگاه کرده است؟ گفت آن خدای دانای آگاه به من خبر داده است. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. اگر شما دو زن توبه کنید بهتر است، زیرا دلهایتان از حق باز کشته است، و اگر برای آزارش هم دست شوید الله یاوری است و نیز جبرائیل و مؤمنان شایسته و فرشتگان از آن پس یاوری او خواهند بود. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. شاید اگر شما را طلاق گوید پروردگارش بجای شما زنان بهتر از شمایش بدهد، زنان مسلمان، مؤمن، فرمانبردار، توبه کننده، عبادت کننده، روزه گیرنده، خواه شوهر کرده باشد خواه باکره. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. ای کسانی که ایمان آورده اید، خود و خانواده خود را از آتشی که هیزم آن مردم و سنگ ها هستند نگه دارید. فرشتگان درشت گفتار و سختگیر بر آن آتش موکلند، یعنی وظیفه دارند. هرچه الله بگوید نافرمانی نمی کنند و همان می کنند که به آن امر شدند. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. ای کافران، در آن روز عذر مخواهید، فقط برابر کاری که کرده اید جزا داده شود. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ای کسانی که ایمان آورده اید، به درگاه خدا توبه کنید. توبه از روی اخلاص باشد که پروردگارتان گناهانتان را دور کند و شما را به بهشت های داخل کند که در آن نهرها جاری است. در آن روز الله پیامبر و کسانی را که با او ایمان آورده اند خوار و زار نکند و نورشان پیشا پیش و سمت راستشان در حرکت باشد. می گویند
ای پروردگار ما، نور ما را برای ما به کمال رسان و ما را ببخشای که تو بر هر کار توانا هستی. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ای پیامبر، با کافران و منافقان جهاد کن و بر آنها سخت بگیر. جایگاهشان جهنم است که بد جایی بازگشت است. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. الله برای کافران مثال زن نوح و زن لوط را می آورد که هر دو در نکاح دو تن از بندگان صالح ما بودند و با آن دو خیانت کردند و آنها نتوانستند از زنان خود دفع عذاب کنند و گفته شد با دیگران با آتش درآید. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. و الله برای کسانی که ایمان آوردند زن فرعون را مثال می آورد. آنگاه که گفت ای پروردگار من، برای من در بهشت نزد خود خانه بنا کن و مرا از فرعون و عملش نجات ده و مرا از مردم ظالم برهان. و مریم ابنة عمران التي احصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. و مریم دختر عمران را که شرمگاه خود را از زنا نگاه داشت و ما از روح خود در آن دمیدیم و او کلمات پروردگار خود و کتابهایش را تصدیق کرد و او از فرمان برداران بود. پایان سوره 66 تحریم. در مورد فضیلت ادای نماز در وقت آن از ابن مسعود روایت است که گفت از پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم پرسیدم که کدام کار در نزد خداوند از همه کارها محبوب تر است؟ فرمودند ادای نماز در وقت آن. گفتم بعد از آن کدام کار؟ فرمودند نیکی کردن به پدر و مادر. گفتم بعد از آن کدام کار؟ فرمودند جهاد در راه خدا. این چیزها را پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم به من گفتند و اگر بیشتر از این میپرسیدم بیشتر میگفتند. یعنی از این برمی آید که از همه محبوب ترین کار در نزد پروردگار این خواندن نماز است. از ابو هریره رضی الله عنه روایت است که گفت در حالی که نزد پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم نشسته بودیم شخص نزدشان آمد و گفت یا رسول خدا هلاک گردیدم. پرسیدند چی کار کردی؟
گفت در حالی که روزه داشتم با همسرم جماع کردم. پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند آیا می توانی غلامی را آزاد نمایی؟ گفت نه. گفتند آیا می توانی 2 ماه پیاپی روزه بگیری؟ گفت نه. گفتند آیا چیزی داری که 60 مسکین را به آن طعام بدهی؟ نه. و نزد پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم نشست. ابو هریره رضی الله عنه میگوید در همین حالی که نشسته بودیم کسی برای پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم زنبیل کلانی از خرما آورد. فرمودند شخصی سوال کننده چی شد؟ آن شخص گفت منم همین جایم. این خرما را بگیر و خیرات بده. گفت آیا به شخصی فقیرتر از خود؟ به خداوند قسم است که بین 2 طرف مدینه خانواده از خانواده هم فقیرتر نیست. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم آنچنان خندیدند که دندانهایشان نمایان گردید و فرمودند آن را به خانواده‌ات بده. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. چون در برنامه قبلی به شما وعده کرده بودیم تفسیر سوره تحریم را برایتان تقدیم میکنیم. واقعاً سوره تحریم خیلی پرمضمون است و وقتی من تفسیر آسان بیانی این سوره را مطالعه کردم خیلی به احساس داده شدم. هرچند کوشش کردیم که کوتاه‌تر برای شما بیان کنیم اما این سوره و تفسیر این سوره همگی تقریباً 1 ساعت را در بر گرفت. از این رو من خواستم این سوره را آیت به آیت تقسیم کرده پیشنهاد شما کنم و امروز آیت 1 سوره تحریم سوره رقم 66 را تفسیرش را برای شما پیشنهاد میکنم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده مهربان. یا ایها النبی لم تحرم ما احل الله لك تبتغی مرضات ازواجك والله غفور رحیم. ای پیغمبر چرا آن چیزی را که حرام میگردانی که الله برای تو حلال ساخته است مگر خوشنودی زنان خود را میطلبی و خدا آمرزگار و مهربان است. مفسران عالی قدر سبب نازل شدن این آیت را با 2 روایت شرح دادند. هر 2 روایت هم قابل قبول بوده. در آن جای تعجب نیست. روایت اول این است که رسول خدا صلی الله علیه و سلم در نوبت همسرش حفصه رضی الله عنها دختر امیر المؤمنین عمر بن خطاب در خانه حفصه رضی الله عنها با ماریه قبطیه در خلوت خاص بود. حفصه از آن آگاه گردید. رشک زنانش خروج کرده بی‌طاقت شد و اظهار رنجش و ناراضگی کرد. رسول خدا صلی الله علیه و سلم به خاطر تسکین دادن و رفع رنجش حفصه رضی الله عنها با او گفت اگر ماریه قبطیه را که مادر فرزند من ابراهیم است برای خود حرام خوانم راضی می‌گردی؟ حفصه در جواب گفت بله. پس حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم ماریه را بر نفس خود حرام خواند و به حفصه گفت که این سر بین ما پوشیده بماند و کسی نباید آگاه شود. اما حفصه رضی الله عنها عهد را شکسته این سر را
به زوجه دیگری رسول الله صلی الله علیه و سلام مادر مؤمنان عایشه رضی الله عنها دختری نخست خلیفه ابوبکر صدیق رضی الله عنه آشکار کردند. آنگاه این آیت کریمه نازل گردید. روایت دوم این است که حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلام نزد همسرشان زینب عسل تناول کردند و خیلی نزد وی معطل ماندند. این به زوجه های پاک حضرت عایشه رضی الله عنها و حضرت حفصه رضی الله عنها گران آمد، یعنی مشکل بود. آنگاه با هم به اتفاق آمدند که چون رسول الله صلی الله علیه و سلام به نزد کدام یکی از ما بیاید به او میگوییم که ای رسول خدا صلی الله علیه و سلام از دهانت بوی گلی معافیر می آید. معنای گل معافیر یک نوع درخت بود که بوی ناخوش و غزیل داشت. چون رسول الله صلی الله علیه و سلام بعد آشامیدن عسل از نزد زینب به نزد عایشه آمد، آن کس به رسول خدا صلی الله علیه و سلام گفتند یا رسول الله از دهان شما بوی معافیر می آید، یعنی بوی بد. رسول الله صلی الله علیه و سلام گفتند من معافیر را ننوشیدم، ولی در خانه زینب کمی عسل آشامیدم. چون به خانه حفصه رضی الله عنها رفت، او نیز سخن عایشه را رضی الله عنها را تکرار کرد و گفت. وقتی رسول خدا صلی الله علیه و سلام گفت که عسل خوردم، همسری پاکش پاسخ دادند که شاید زنبور عسل از گل معافیر غذا برداشته باشد، یعنی از گل آن درختی بدبوی که این قدر بوی بد دارد. حضرت رسالت بنا صلی الله علیه و سلام بعد سخنهای شنیدن گفتند از این بعد عسل را برای خود حرام گردانیدم، دیگر هیچگاه عسل نخواهم خورد. در این اثنا این آیت کریمه نازل شد. در آن ندای الله تعالی به سوی حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلام به طرز ای پیغمبر ما رسید که این به مقام بلند و نزدیکتر بودن به الله تعالی و عزیز بودن پیغمبر ما صلی الله علیه و سلام دلالت میکند، زیرا مراجعت و خطاب الله تعالی به سوی دیگر نبی ها با افاده نامشان صورت می گرفت، به مثل ای ابراهیم یا موسی و غیره. خلاصه الله تعالی رسول خود را خطاب کرده فرموده است که ای پیغمبر ما به خاطر رضا ساختن زوجه هایت چرا رزق و نعمت را که الله تعالی به تو نصیب داده است برای خود حرام گردانیدی؟ خطاب الهی برای رسول خدا صلی الله علیه و سلام بنابر مرتبه او و لطف و مرحمت خداوند بود. خداوند مغفرت کننده و مهربان و بزرگ است. او این عمل فرستاده خود را می بخشد و نمی گذارد که ماریه قبطیه یا عسل برای نفس او صلی الله علیه و سلام حرام کرده شده باشد. برادران و خواهران عزیز، روزهای نزدیک حتما برای شما آیت دوم سوره تحریم را پیشنهاد میکنیم. حتما به شبکه ما ابونه شوید و با ما باشید. الله هر یکی شما را در پناه خودش نگه دارد. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده و مهربان. سوره الملک.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدیر. پربرکت و بزرگوار است، یعنی خیر الله بسیار و انعامش بزرگ است. آن که به دست است ملک و پادشاهی دنیا و آخرت، از آن است و امر و قضایش در هر دو جهان گذراست و او بر همه چیز تواناست. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. آن مرگ که و زندگی را آفرید تا شما را ای مردم بیازماید که کدام از شما نیکوکارتر، خالصتر و درستتر است و است پیروزمند توانا که او را چیز ناتوان نخواهد کرد. بخشنده است برای کسی که توبه کرده است. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. آن که 7 آسمان را طبقه طبقه یعنی بالای هم آفرید، در آفرینش الله مهربان هیچ خلل و کمبودی نمی بینی. باز نگر آیا هیچ نقصان و شکافی در آن می بینی؟ ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. سپس باری دیگر چشم بگردان، چشمی تو در حالی که خسته و ناتوان است به سوی تو باز می گردد. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. و هر آینه آسمان دنیا را به چراغ‌های عظیم درخشنده زینت دادیم و آنها را برای راندن شیطانها سوزاننده قرار دادیم، زیرا شیطانها می‌خواهند که از اخبار آسمان گوش دهند و دزدند و برای آنها در آخرت عذاب و آتش سوزان آماده ساختیم که به آن چشانیده می‌شوند. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. و برای کسانی که به پروردگارشان کافر شدند عذاب جهنم است و برایشان چی بد جایگاه است. اذا القوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. هنگامی که در آن دوزخ انداخته شوند از آن آواز بی نهایت سختی بد وحشتناک می شنوند، در حالی که دوزخ بر آن جوش می زند. تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. از شدت خشم نزدیک است که دوزخ بر کافران پاره پاره شود. هرگاه که گروهی از آدمان در آن دوزخ انداخته می شوند، فرشتگان نگهبان آن دوزخ از آنها می پرسند آیا بیم دهنده به سراغ شما نیامد که از این عذاب شما را بیم نماید؟ قالوا بلا قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم
لفی ضلال کبیر. گویند آره، بیم دهنده از نزد الله به سوی ما آمد و ما را بیم داد، پس ما آن را دروغ شماریدیم و گفتیم هرگز الله چیزی بر کسی از آدمی نازل نکرده است. شما ای رسولان جز در گمراهی بزرگ نیستید. وقالوا لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعیر. و کافران گویند اگر ما در دنیا به شنوایی قبول می شنیدیم، آیا تعقل یعنی فکر می کردیم مثل حق طلبان امروز در زمره دوزخیان نبودیم. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لاصحاب السعیر. پس آنها به گناه خود اعتراف کردند و به سبب کفرشان سزاوار عذاب دوزخ شدند. دور باد اهل دوزخ از رحمت الله. ان الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة واجر كبير. بیگمان کسانی که غایبانه از پروردگارشان می ترسند، حتی در حالتهایی که غیر از الله کسی دیگر خبر ندارد و او را عبادت می کنند و نافرمان برداری نمی کنند، برای آنها آمرزش از گناه ها و پاداش بزرگ یعنی جنت است. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. و گفتار خود را پنهان دارد یا آن را آشکار سازد، به هر حال نزد الله برابر است و چیزی از گفتار و کردار شما بر وی پنهان نمی ماند، حتی او به آنچه در دل هاست آگاه است. الا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. آیا کسی که همه موجودات را آفریده است، خلقیت آن را خوب و محکم کرده است، پس چگونه از حال آنها نمی داند، در حالی که او نازک بین و آگاه است با اعمال بندگانش. هو الذي جعل لكم الارض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. او ذات است که زمین را برای شما رام، هموار و نرم گردانید تا بر آن قرار گیرد، پس در گوشه و کنار آن راه بروید و از رزق و روزی او بخورید و زنده شدن دوباره پس از مرگ برای حساب و جزا به سوی اوست. یعنی این آیت اشاره به طلب رزق و کسب می نماید و دلالت بر آن می کند که الله معبود یگانه است و او را شریک نیست و نیز دلالت بر قدرت و توانایی او و به یاد آوردن نعمتهایش می کند و به دنیا محبت بستن را بیم می دارد. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. آیا ای کافران مکه خود را از ذاتی که در آسمان الله است در امان می‌دانید که فرمان دهد زمین شما را فرو برد، پس آن ناگهان بلرزش درآید تا همه هلاک شوید. ام امنتم من فی السماء ان یرسل علیکم حاصبا فستعلمون کیف نذیر. یا خود را از ذاتی که در آسمان است در امان می‌دانید که تندباد همراه با سنگریزه به شما فرستد، پس ای کافران به زودی خواهید دانست که
هشدار من چگونه است و آن زمانی که با چشم خود عذاب را مشاهده کردید دانستن به شما فایده ندهد. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. و براستی کسانی که پیش از آن کافران مکه بودند مانند قوم نوح، عاد و ثمود دعوت پیامبران را دروغ شماریدند، پس عذاب من در برابر دروغ شماریدنشان پیامبران را چگونه بود؟ اولم يروا الى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن الا الرحمن انه بكل شيء بصير. آیا این کافران بخبرند به پرندگانی که بر بالهای سرشان است که گاه بالهای خود را میکشایند و گاه فرو میبندند؟ نگاه نکردند جز الله مهربان کسی آنها را بر فضای آسمان نگاه نمی‌دارد، بیگمان او به هر چیز بیناست. امن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. یا به گمان شما آن کسی که خود برای شما چون سپاه است که شما را در برابر الله مهربان یاری می کند کیست؟ کافران جز در فریب و غرورشان نیستند. امن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقا بل لجوا في عتو ونفور. یا کیست آن ذات که به شما رزق و روزی دهد اگر او رزق خود را به شما باز دارد، بلکه آن کافران در سرکشی و رمیدگی از حق محکم پیوستند، یعنی از حق نفرت و تکبر می‌ورزند و نه پند می‌گیرند و نه پیروی می‌کنند. افمن یمشی مکبا علی وجهه اهدی امن یمشی سویا علی صراط مستقیم. آیا کسی که برو افتاده حرکت می کند و نمی داند کجا می رود و چگونه می رود به هدایت نزدیکتر است، یا آن کسی که ایستاده به راه راست می رود که در آن هیچ کجی نیست؟ قل هو الذی انشأکم وجعل لكم السمع والابصار والافئده قلیلا ما تشکرون. بگو ای رسول، او ذات است که شما را نخستین بار آفرید بعد از آن که چیز نبودید و در عدم یعنی نیستی قرار داشتید و برای شما گوش داد تا با وسیله آن بشنوید و چشمان داد تا با وسیله آن ببینید و دلها را قرار داد تا با وسیله آنها در مخلوقات الله بیاندیشید. اما شما ای کافران اندک سپاسگزاری میکنید. قل هو الذی ذرأکم فی الارض و الیه تحشرون. بگو او ذات است شما را بیافرید و در زمین پراکنده ساخت و بعد از این پراکندگی برای حساب و جزا به سوی او گرد آورده می شود. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله
قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. و کافران میگویند ای محمد و ای مؤمنان به ما خبر دهید و روشن سازید اگر راست میگویید این وعده قیامت چی زمان است. بگو ای پیامبر برایشان علم قیامت تنها نزد الله است و من فقط هشدار دهنده آشکار هستم و از عاقبت کفرتان شما را بیم میدهم، یعنی هشدار میکنم و برای شما آنچه را که الله تعالی مرا به بیان آن امر نموده است بیان میکنم. فلما رأوه زلفة سیئت وجوه الذین كفروا وقیل هذا الذی کنتم به تدعون. پس چون آن کافران وعده الله را از نزدیک بینند چهره کسانی که کافر شدند سیاه و اندوهگین می‌گردد و به آنها سرزنش کرده گفته می شود این همان چیزی است که شما آن را در دنیا با شتاب می‌طلبیدید. قل ارأيتم ان اهلكني الله ومن معي او رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. بگو ای رسول برای اینها یعنی کافران به من خبر دهید اگر الله مرا و کسانی که با من هستند هلاک کند همچنان که تمنا میکنید یا بر ما رحمت آورد و اجل ما را به تأخیر اندازد و از عذابش نگاه دارد، پس چی کسی کافران را از عذاب دردناک پناه می دهد؟ قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. بگو او الله مهربان است، به او ایمان آوردیم و به شریعت او عمل کردیم و بر او در همه امور زندگیمان توکل کردیم. پس ای کافران به زودی خواهید دانست چی کسی در گمراهی آشکار است، ما یا شما. قل ارأيتم ان اصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. بگو ای رسول برای این مشرکان به من خبر دهید اگر آب نوشاکی شما در زمین فرو رود و به هیچ وسیله دسترس یافته نتوانید، پس چی کسی میتواند برای شما آب روان بیاورد؟ شما ترجمه معنای سوره الملک را شنیدید. این از تفسیر روش میسر گرفته شده است. اگر ترجمان و یا ما به خطای راه داده باشیم الله ما را بیامرزد. آمین. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده و مهربان. سوره الملک. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. پربرکت و بزرگوار است، یعنی خیر الله بسیار و انعامش بزرگ است. آن که به دست است ملک و پادشاهی دنیا و آخرت، از آن است و امر و قضایش در هر دو جهان گذراست و او بر همه چیز تواناست. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. آن مرگ که و زندگی را آفرید تا شما را ای مردم بیازماید که کدام از شما نیکوکارتر
خالیستر و درستر است و اوست پیروزمند توانا که او را چیز ناتوان نخواهد کرد. بخشنده است برای کسی که توبه کرده است. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. آن که 7 آسمان را طبقه طبقه یعنی بالای هم آفرید. در آفرینش الله مهربان هیچ خلل و کمبودی نمی بینی. باز نگر آیا هیچ نقصان و شکافی در آن می بینی؟ ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. سپس باری دیگر چشم بگردان. چشم تو در حالی که خسته و ناتوان است به سوی تو باز می گردد. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. و هر آینه آسمان دنیا را به چراغ‌های عظیم درخشنده زینت دادم و آنها را برای راندن شیطانها سوزاننده قرار دادم. زیرا شیطانها می‌خواهند که از اخبار آسمان گوش دهند و دزدند و برای آنها در آخرت عذاب و آتش سوزان آماده ساختم که به آن چشانیده می‌شوند. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. و برای کسانی که به پروردگارشان کافر شدند عذاب جهنم است و برایشان چی بد جایگاه است. اذا القوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. هنگامی که در آن دوزخ انداخته شوند از آن آواز به نهایت سختی بد وحشتناک میشنوند در حالی که دوزخ بر آن جوش میزند. تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. از شدت خشم نزدیک است که دوزخ بر کافران پاره پاره شود. هرگاه که گروهی از آدمان در آن دوزخ انداخته می شوند فرشتگان نگهبان آن دوزخ از آنها می پرسند آیا بیم دهنده به سراغ شما نیامد که از این عذاب شما را بیم نماید؟ قالوا بلا قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. گویند آره بیم دهنده از نزد الله به سوی ما آمد و ما را بیم داد پس ما او را دروغ شماریدیم و گفتیم هرگز الله چیزی بر کسی از آدمی نازل نکرده است. شما ای رسولان جز در گمراهی بزرگ نیستید. وقالوا لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعیر. و کافران گویند اگر ما در دنیا به شنوایی قبول می شنیدیم آیا تعقل یعنی فکر می کردیم مثل حق طلبان امروز
در زمره دوزخیان نبودیم. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعیر. پس آنها به گناه خود اعتراف کردند و به سبب کفرشان سزاوار عذاب دوزخ شدند. دور باد اهل دوزخ از رحمت الله. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. بیگمان کسانی که غایبانه از پروردگارشان می ترسند، حتی در حالتهایی که غیر از الله کسی دیگر خبر ندارد و او را عبادت می کنند و نافرمان برداری نمی کنند، برای آنها آمرزش از گناه ها و پاداش بزرگ یعنی جنت است. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. و گفتار خود را پنهان دارد یا آن را آشکار سازد، به هر حال نزد الله برابر است و چیزی از گفتار و کردار شما بر وی پنهان نمی ماند. حتی او به آنچه در دل هاست آگاه است. الا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. آیا کسی که همه موجودات را آفریده است، خلقیت آن را خوب و محکم کرده است، پس چگونه از حال آنها نمی داند، در حالی که او نازک بین و آگاه است به اعمال بندگانش. هو الذي جعل لكم الارض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. او ذات است که زمین را برای شما رام، هموار و نرم گردانید تا بر آن قرار گیرد، پس در گوشه و کنار آن راه بروید و از رزق و روزی او بخورید و زنده شدن دوباره پس از مرگ برای حساب و جزا به سوی اوست. یعنی این آیت اشاره به طلب رزق و کسب می نماید و دلالت بر آن می کند که الله معبود یگانه است و او را شریک نیست و نیز دلالت بر قدرت و توانایی او و به یاد آوردن نعمتهایش می کند و به دنیا محبت بستن را بیم می دارد. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. آیا ای کافران مکه خود را از ذاتی که در آسمان الله است در امان می دانید که فرمان دهد زمین شما را فرو برد، پس آن ناگهان بلرزش درآید تا همه هلاک شوید. ام امنتم من فی السماء ان یرسل علیکم حاصبا فستعلمون کیف نذیر. یا خود را از ذاتی که در آسمان است در امان می دانید که تندباد همراه با سنگریزه به شما فرستد، پس ای کافران به زودی خواهید دانست که هشدار من چگونه است و آن زمانی که با چشم خود عذاب را مشاهده کردید دانستن به شما فایده ندهد. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. و براستی کسانی که پیش از آن کافران مکه بودند مانند قوم نوح، عاد و ثمود دعوت پیامبران را دروغ شماریدند، پس عذاب من در برابر دروغ شماریدنشان پیامبران را چگونه بود؟ اولم یروا الی الطیر فوقهم صافات و یقبض ما یمسکهن
إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. آیا این کافران بخبرند به پرندگانی که بر بالهای سرشان است که گاه بالهای خود را می‌کشایند و گاه فرو می‌بندند؟ نگاه نکردند جز الله مهربان کسی آنها را بر فضای آسمان نگاه نمی‌دارد. بیگمان او به هر چیز بیناست. أَمَّنْ هَذَا الَّذِي هُوَ جُندٌ لَكُمْ يَنصُرُكُم مِّن دُونِ الرَّحْمَنِ إِنِ الْكَافِرُونَ إِلَّا فِي غُرُورٍ. یا به گمان شما آن کسی که خود برای شما چون سپاهی است که شما را در برابر الله مهربان یاری می کند کیست؟ کافران جز در فریب و غرورشان نیستند. أَمَّنْ هَذَا الَّذِي يَرْزُقُكُمْ إِنْ أَمْسَكَ رِزْقَهُ بل لجوا في عتو ونفور. یا کیست آن ذات که به شما رزق و روزی دهد اگر او رزق خود را به شما باز دارد؟ بلکه آن کافران در سرکشی و رمیدگی از حق محکم پیوستند، یعنی از حق نفرت و تکبر می‌ورزند و نه پند میگیرند و نه پیروی میکنند. افمن یمشی مکبا علی وجهه اهدی امن یمشی سویا علی صراط مستقیم. آیا کسی که بر او افتاده حرکت می کند و نمی داند کجا می رود و چگونه می رود به هدایت نزدیکتر است، یا آن کسی که ایستاده بر راه راست می رود که در آن هیچ کجی نیست؟ قل هو الذی انشأکم وجعل لكم السمع والابصار والافئده قلیلا ما تشکرون. بگو ای رسول، او ذات است که شما را نخستین بار آفرید بعد از آن که چیزی نبودید و در عدم یعنی نیستی قرار داشتید و برای شما گوش داد تا با وسیله آن بشنوید و چشمان داد تا با وسیله آن ببینید و دلها را قرار داد تا با وسیله آنها در مخلوقات الله بیندیشید. اما شما ای کافران اندک سپاس گزاری میکنید. قل هو الذی ذرأکم فی الارض و الیه تحشرون. بگو او ذات است شما را بیافرید و در زمین پراکنده ساخت و بعد از این پراکندگی برای حساب و جزا به سوی او گرد آورده می شود. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. و کافران میگویند ای محمد و ای مؤمنان به ما خبر دهید و روشن سازید اگر راست میگویید این وعده قیامت چی زمان است؟ بگو ای پیامبر برایشان علم قیامت تنها نزد الله است و من فقط هشدار دهنده آشکار هستم و از عاقبت کفرتان شما را بیم میدهم، یعنی
هشدار میکنم و برای شما آنچه را که الله تعالی مرا به بیان آن امر نموده است بیان میکنم. فلما رأوه زلفة سیئت وجوه الذین كفروا وقیل هذا الذی کنتم به تدعون. پس چون آن کافران وعده الله را از نزدیک بینند، چهره کسانی که کافر شدند سیاه و اندوهگین می گردد و به آنها سرزنش کرده گفته می شود این همان چیزی است که شما آن را در دنیا با شتاب می طلبیدید. قل ارأيتم ان اهلكني الله ومن معي او رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. بگو ای رسول برای اینها یعنی کافران به من خبر دهید اگر الله مرا و کسانی که با من هستند هلاک کند همچنان که تمنا میکنید یا بر ما رحمت آورد و اجل ما را به تأخیر اندازد و از عذابش نگاه دارد، پس چی کسی کافران را از عذاب دردناک پناه می دهد؟ قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. بگو او الله مهربان است، به او ایمان آوردیم و به شریعت او عمل کردیم و بر او در همه امور زندگیمان توکل کردیم. پس ای کافران به زودی خواهید دانست چی کسی در گمراهی آشکار است، ما یا شما. قل ارأيتم ان اصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. بگو ای رسول برای این مشرکان به من خبر دهید اگر آب نوشاکی شما در زمین فرو رود و به هیچ وسیله دسترس یافته نتوانید، پس چی کسی میتواند برای شما آب روان بیاورد؟ شما ترجمه معنای سوره الملک را شنیدید. این از تفسیر روشی میسر گرفته شده است. اگر ترجمان و یا ما به خطای راه داده باشیم الله ما را بیامرزد. امین. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده مهربان. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. ما نوح را به سوی قومش فرستادیم که قوم خود را پیش از آن که عذاب دردآور بر سرشان فرود آید بیم ده. قال يا قوم إني لكم نذير مبين. گفت ای قوم من بیم دهنده روشنگرم. أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. الله را بپرستید و از او بترسید و به من اطاعت کنید. يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. تا گناهانتان را ببخشاید و شما را تا مدت معین مهلت دهد، زیرا آن مدت خدا وقت آید اگر بدانید دیگر به دیر نیفتد. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. گفت ای پروردگار من قوم خود را شب و روز دعوت کردم
و دعوت من جز به فرارشان نیفزود. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. و من هر بار که دعوتشان کردم تا تو آنها را ببخشایی، انگشتها در گوشهای خود کردند و جامه در سر کشیدند و پای فشردند و هرچی بیشتر سرکشی کردند. ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. پس آنها را به آواز بلند دعوت کردم، باز به آشکار گفتم و در نهان گفتم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. سپس گفتم از پروردگارتان بخشایش بخواهید که او بخشاینده است تا از آسمان برایتان پی در پی باران فرستد و شما را به مالها و فرزندان مدد کند و برایتان بوستانها و نهرها بیافریند. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا ألم تروا كيف خلق الله 7 سماوات طباقا. شما را چی می شود که از شکوه الله نمی ترسید، حال آن که شما را به گناه های گوناگون بیافرید؟ آیا نمی بینید که چگونه الله 7 آسمان طبقه را بیافرید؟ وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. و ماه را روشنی آنها و خورشید را چراغشان گردانید و الله شما را چون نبات از زمین بیرویانید، باز شما را به آن باز می گرداند و باز از آن بیرون می آورد. والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا. و الله زمین را چون فرش برایتان بگسترد تا بر راه‌های پهناور آن بروید. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا. نوح گفت ای پروردگار من، آنها فرمان من نبردند و با کسی پیروی کردند که مال و فرزندش جز به زیانش نیفزود. و مکروا مکرا کبارا. مکر کردند مکر بزرگ. وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا. و گفتند خدایانتان را ترک نکنید، ود و سوا و یغوث و یعوق و نصر را ترک نکنید. وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. بسیاری را گمراه کردند و تو جز به گمراهی ستمکاران نیفزای.
مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا. به جزای گناهشان غرق شدند و به آتش رفتند و جز الله برای خود یاوری نیافتند. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. و نوح گفت ای پروردگار من، بر روی زمین هیچ یک از کافران را مگذار که اگر بگذاریشان بندگان را گمراه میکنند و جز فرزندان فاجر و کافر نیاورند. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. ای پروردگار من، مرا و پدر و مادرم را و هر کی را با ایمان به خانه من وارد شود و نیز مردان مؤمن و زنان مؤمن را ببخشای و ستمکاران را جز به هلاکتشان میفزای. سوره نوح از 28 آیت عبارت است. پایان سوره نوح. سوره جین در مکه نازل شده است و از 28 آیت عبارت است. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده و مهربان. قل اوحی الی انه استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا. بگو ای پیامبر، الله تعالی به من وحی کرده است که گروه از جین همانا گوش فرا دادند هنگامی که من تلاوت قرآن می کردم. پس چونین شنیدند. به قومشان گفتند همانا شنیدیم قرآن را، خیلی خوش است در بلاغتش، فصاحتش و در احکام و اخبارش. یهدی الی الرشد فآمنا به ولن نشرک بربنا احدا. دعوت می کند به سوی حق و هدایت. پس ما به این قرآن ایمان آوردیم و هرگز کسی را در عبادت شریک پروردگارمان نمی سازیم. و انه تعالی جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. و البته عظمت پروردگار ما عالی است، نه همسر گیرد و نه فرزند دارد. و انه کان یقول سفیهنا علی الله شططا. و به خیرد ما ابلیس درباره الله تعالی سخنان دور از حق می گفت، یعنی گویا که الله شریک و فرزند دارد. تفسیر بغوی. وَأَنَّا ظَنَنَّا أَن لَّن تَقُولَ الْإِنسُ وَالْجِنُّ عَلَى اللَّهِ كَذِبًا. و ما هر آینه می پنداشتیم آدم و جین درباره الله تعالی هرگز دروغ نمی گویند، یعنی به الله تعالی شریک و فرزند قرار نمی دهند. تفسیر بغوی. وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ
الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. و نیز مردانی بودند از آدمیان که با مردان از جین پناه می بردند، پس زیاده کردند مردان جین بر انس‌های پناهجوی ترس و هراس بیشتر را. یعنی این آن پناهبری است که عهد جاهلیت این گونه پناه می بردند و این نوع شرک اکبر است که الله آن را نمی بخشد مگر بعد توبه نصوح. در این آیت هشداری سخت است برای کسانی که به نزد جادوگران و فالبینان می روند. وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا. و همچنان که شما ای گروه جینها می پنداشتید، انس‌های کافر هم می پنداشتند که الله تعالی هرگز هیچ کس را دوباره بعد از مرگ زنده نمی گرداند. وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا. و ما گروه جینها طلب کردیم به آسمان رسیدن را تا بشنویم سخنهای اهل آسمان را. پس آن را پر از فرشتگان نگهبان و قدرتمند یافتیم، با ستارگان انداخته می شود و آن کسی را که به آسمان نزدیک شود. تفسیر طبری. وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. و ما هر آینه می نشستیم پیش از این به جایهای از آسمان تا بشنویم اخبارش را. پس هر کی اکنون برای گوش کردن نشیند، شهابی را یعنی آتش پاره را در کمین خود یابد که او را سوزانده هلاک می کند. این دو آیت باطل می سازد دوای جادوگران و فالبینان را که می گویند آنها علم غیب را می دانند و بیخیردان را با این دعوای دروغینشان گمراه می سازند. وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا. و ما گروه جینها نمی دانیم که آیا برای کسانی که برای زمین هستند بدی مقدر می شود یا پروردگارشان می خواهد برای راستشان ببرد. وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا. و بعضی از ما نیکوکار و صالحند و بعضی از ما غیر این کافر و فاسقند و گروه های گوناگونیم. وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا. و ما یقین دانستیم که الله بر ما قادر است و ما در زیر قبضه و فرمانروایی او می باشیم. پس اگر کاری را به ما خواهد از او گریختن نتوانیم و هرگز نتوانیم سوی آسمان گریختن از عذابش اگر بدی را به ما خواهد. وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا. و چون قرآن را شنیدیم با آن ایمان آوردیم و اقرار کردیم که قرآن از نزد الله است، پس هر کی به پروردگارشان ایمان آورد پس نه از نقصان حسناتش می ترسد و نه از ستم، یعنی مبادا که در بدیهایش اضافه نشود. تفسیر طبری. وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك
أولئك تحروا رشدا. و هر آینه بعضی از ما جنها مسلمانانند و بعضی از حق دور. پس آنهایی که اسلام آوردند، پس آنها قصد کردند راه راست را، یعنی سرفرود آوردند و طاعت برای الله تعالی. وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا. و اما آنهایی که از راه اسلام دورند، پس آنها هیزم جهنمند. وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا. و اگر آدمان کافر و جنهای کافر به راه اسلام می رفتند، هر آینه برای آنها آب بسیاری را فرود می آوردیم و رزقشان را در دنیا فراخ می کردیم. لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا. تا آنها را بیازماییم چگونه نعمتهای الله را شکر می کنند و هر کی از طاعت پروردگارشان و گوش کردن قرآن و عمل کردن به آن روی گرداند، او را به عذاب سخت در اندازند. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. و هر آینه مسجدها برای عبادت الله یگانه هستند، پس عبادت نکنید در آنجا غیرش را. همانا مسجدها فقط برای عبادت الله یگانه ساخته شدند، یعنی واجب است پاک نگاه داشتن مسجدها از هر گونه چیزهایی که در اخلاص برای الله و پیروی محمد صلی الله علیه و سلم خلل می‌رسانند. وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. و چون بنده الله محمد صلی الله علیه و سلم برای پرستش پروردگارش برخاست، نزدیک بود که جنها او را بالای هم گرد کنند تا بشنوند از او قرآن را. قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. بگو ای پیامبر به آن کافران، تنها پروردگارم را یگانه پرستش می کنم و هیچ کس را در عبادت شریک او نمی سازم. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. بگو ای پیامبر به آنها، البته من نمی توانم بر شما زیانی برسانم یا برای شما فایده بیاورم. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا. بگو هیچ کس مرا از عذاب الله نجات ندهد اگر نافرمانی او کنم و من جز او هرگز پناهگاه نمیابم. إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. ولی آنچه می توانم رسانیدن پیام او تعالی و انجام دادن رسالت های او می باشد. و هر کی الله و پیامبرش را نافرمانی کند، پس نصیب او هر آینه آتش جهنم است که همیشه در آن خواهد بود. حتی اذا رأوا ما یوعدون فسیعلمون من اضعف ناصرا و اقل عددا. تا آنگاه که آنچه را به مشرکان وعده داده بودند، یعنی عذاب را بینگرند، پس خواهند دانست چه کسانی را یارانی ناتوانتر و شماری کمتر بوده است. قل إن أدري
أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا. ای پیامبر، به مشرکان بگو من نمیدانم که آیا آن وعده عذابی که به شما دادند نزدیک است یا پروردگار من برای آن زمان نهاده است. عالم الغیب فلا یظهر علی غیبه احدا. او تعالی دانای غیب است و غیب خود را بر هیچ کس از خلقش آشکار نمی سازد. یعنی می داند آن چیزهایی را که از چشمان غایب است. إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا. مگر بر آن پیامبری که او را برای رسالتش اختیار کرده است و از او خوشنود باشد، پس او را به بعضی از علم غیبش خبردار می کند و برای نگهبانی او یعنی از جین از پیش روی و پشت سرش نگهبان یعنی فرشته قرار می دهد مبادا خبر غیب را ندزدند و به گوش کاهنان نرسانند. تفسیر بغوی. لیعلم ان قد ابلغوا رسالات ربهم واحاط بما لديهم واحصى كل شيء عددا. تا بداند پیامبر صلی الله علیه و سلم پیامبرانی پیش از او نیز هم پیام‌های پروردگارشان را حق و راست رسانیدند و او هم حفظ کرده شده است از جین همچنان که پیامبران پیشینه حفظ کرده شده بودند و الله تعالی به آنچه در نزد آنهاست از علمهای آشکارا و پنهانی امرها و حکمهای احاطه دارد. چیزی از او فوت نشود و او تعالی همه چیز را به عدد شمار کرده است. قرآن کریم و ترجمه معنای آن در روش تفسیری میسر به زبان تاجیکی. اگر ما و یا ترجمان کجای به خطا راه داده باشد، از الله طلب دعا میکنیم که ما را بیامرزد. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده و مهربان. لا اقسم بیوم القیامه. قسم میخورم به روز قیامت. ولا اقسم بالنفس اللوامه. و قسم میخورم به نفس ملامتگر. ایحسب الانسان ان لن نجمع عظامه. آیا آدمی میپندارد که ما استخوانهایش را گرد نخواهیم آورد؟ بلا قادرین علی ان نسوی بنانه. آره، ما قادر هستیم که سرنگشتهایش را برابر کنیم. بل یرید الانسان لیفجر امامه. بلکه آدمی میخواهد که در آینده نیز به کارهای ناشایسته پردازد. یسأل ایان یوم القیامه. میپرسد روز قیامت چی وقت خواهد بود؟ فاذا برق البصر. روزی که چشمها خیره شود و خسف القمر. و ماه تیره شود و جمع الشمس والقمر. و آفتاب و ماه در یک جای جمع آیند. یقول الانسان یومئذ این المفر. انسان در آن روز میگوید
راه گریز کجاست؟ كلا لا وزر هرگز پناهگاه نیست. إلى ربك يومئذ المستقر قرارگاه همه در این روز نزد پروردگاری توست. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر در این روز آدمی را از هر چی پیشا پیش فرستاده و بعد از خود گذاشته است خبر می دهند. بل الإنسان على نفسه بصيرة بلکه آدمی خود را نیک می شناسد، ولو ألقى معاذيره هرچند به زبان عذرها آورد. لا تحرك به لسانك لتعجل به به شتاب زبان به خواندن قرآن نجنبان. إن علينا جمعه وقرآنه که جمع آوردن و خواندنش بر عهده ماست. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه چون خواندیمش تو آن خواندن را پیروی کن. ثم إن علينا بيانه سپس بیانی آن بر عهده ماست. كلا بل تحبون العاجلة آره، شما این جهان زودگذر را دوست می دارید وتذرون الآخرة و آخرت را ترک می کنید. وجوه يومئذ ناظرة در آن روز روی‌هایی هست زیبا و درخشان إلى ربها ناظرة که به سوی پروردگارشان نظر می کنند. ووجوه يومئذ باسرة و روی‌هایی هست گرفته و ترش تظن أن يفعل بها فاقرة کی می داند آن عذابی کمر شکن بر او فرود آید. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق آره، چون جان به گلو رسد و گفته شود که چی کسی است که افسون بخواند وظن أنه الفراق و یقین کند که زمان جدایی فرا رسیده. والتفت الساق بالساق و ساقهای پا در هم پیچیده شوند. إلى ربك يومئذ المساق آن روز روزی راندنش به سوی پروردگاری توست. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى نه تصدیق کرده است و نه نماز گزاریده است، اما دروغ برآورده و روی گردانیده است. ثم ذهب إلى أهله يتمطى آنگاه خرامان نزد کسانش رفته است. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى وای بر تو، پس وای بر تو، باز هم وای بر تو، پس وای بر تو. أيحسب الإنسان أن يترك سدى آیا انسان میپندارد که او را به حال خود وا نگذاشته اند؟ ألم يك نطفة من مني يمنى آیا او نطفه از منی که در رحم ریخته شده نبوده است؟ ثم كان علقة فخلق فسوى سپس لخته خون آنگاه به اندام درستش بیافرید. فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى و آنها را دو صنف کرد،
نر و ماده. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى آیا الله قادر نیست که مردگان را زنده سازد؟ بسم الله الرحمن الرحیم به نام الله بخشاینده مهربان. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا سوگند به بادهایی که از پی هم می آیند و سوگند به بادهای سخت وزنده. والناشرات نشرا فالفارقات فرقا و سوگند به بادهای باران آور و سوگند به آنها که حق را از باطل جدا می کنند. فالملقیات ذکرا عذرا او نذرا انما توعدون لواقع و سوگند به آنها که وحی الله را می فرارند. دفع کردن عذر را یا بیم کردن را که آنچه به شما وعده داده شود واقع خواهد شد. فاذا النجوم طمست واذا السماء فرجت واذا الجبال نصفت پس آنگاه که ستارگان خاموش شوند و آنگاه که آسمان بشکافد و آنگاه که کوه‌ها پاره پاره گردند. واذا الرسل اقتت لأي يوم اجلت ليوم الفصل وما ادراك ما يوم الفصل و آنگاه که پیامبران را وقت معین شود برای چی روز معین شود برای روز فصل و چی دانی که روز فصل چیست؟ ویل یومئذ للمکذبین در آن روز وای بر تکذیب کنندگان یعنی دروغ برآورندگان. الم نهلك الاولین ثم نتبعهم الآخرین كذلك نفعل بالمجرمین ویل یومئذ للمکذبین آیا اولیان را هلاک نکرده ایم و آخریان را نیز از پی آنها نمی بریم؟ با گناهکاران چنین رفتار می کنیم. در آن روز وای بر دروغ برآورندگان. الم نخلقكم من ماء مهین فجعلناه في قرار مكين آیا شما را از آب پست و به مقدار نیافریده ایم و آن را در جایگاه استوار قرار ندادیم؟ الى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون تا زمان معین پس ما توانا بودیم و نیک توانا بودیم. ویل یومئذ للمکذبین در آن روز وای بر دروغ برآورندگان. الم نجعل الارض کفاتا آیا زمین را جایگاه نساختیم؟
أحياء وأمواتا برای زندگان و مردگان وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا در آن کوههای بلند پدید آوردم و از آب گوارا سرابتان ساختم. ويل يومئذ للمكذبين در آن روز وای بر دروغ برآورندگان. انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون به سوی آنچه دروغش می شمردید به راه درآیید. انطلقوا إلى ظل ذي 3 شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب به سوی آن دودی 3 شعبه یعنی 3 قسم به راه افتید که نه از آسیبتان نگه دارد و نه دفع آد شعله کند. إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر و جهنم شراره های می پرتاید هر یک به بلندی قصر عظیم گویی که اشتران زرد باشند. ويل يومئذ للمكذبين در آن روز وای بر دروغ برآورندگان. هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون ويل يومئذ للمكذبين این روز است که کس سخن نگوید، آنها را رخصت ندهند تا عذر خواهند. در آن روز وای بر دروغ برآورندگان. هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين این روز روزی فصل است که شما و پیشینیانتان را گرد می آوریم. فإن كان لكم كيد فكيدون ويل يومئذ للمكذبين پس اگر حیله دارید به کار برید. در آن روز وای بر دروغ برآورندگان. إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إنا كذلك نجزي المحسنين پرهیزگاران در سایه ها و کنار چشم سارانند با هر میوه که آرزو کنند. به مکافات کارهایی که می کرده اید بخورید و بیاشامید. شما را گوارا باد. ما نکوکاران را این چنین مکافات می دهیم. ويل يومئذ للمكذبين كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون در آن روز وای بر دروغ برآورندگان. بخورید و
اندک بهره برگیرد، یعنی در دنیا که شما گناهکارانید. ويل يومئذ للمكذبين. در آن روز وای بر دروغ برآورندگان. وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. ويل يومئذ للمكذبين. فبأي حديث بعده يؤمنون. و چون گویندشان که رکوع کنید، رکوع نمی کنند، یعنی نماز نمی خوانند. در آن روز وای بر دروغ برآورندگان. پس از قرآن به کدام سخن ایمان می آوردند؟ سوره نبأ یعنی خبر در مکه نازل شد. 40 آیت است. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده و مهربان. عم یتساءلون. از چی چیز میپرسند، یعنی همدیگر را. عن النبأ العظیم. از آن خبری بزرگ، یعنی قیامت. الذی هم فیه مختلفون. که در آن اختلاف میکنند. کلا سیعلمون. آره، بزودی خواهد دانست. ثم كلا سيعلمون. باز هم آره، بزودی خواهند دانست. الم نجعل الارض مهادا. آیا ما زمین را بستر نساختیم؟ والجبال اوتادا. و کوه‌ها را میخ‌های. وخلقناكم ازواجا. و شما را جفت جفت آفریدیم. وجعلنا نومكم سباتا. و خوابتان را آسایشتان گردانیدیم. وجعلنا الليل لباسا. و شب را پوشیشتان قرار دادیم. وجعلنا النهار معاشا. و روز را وقتی طلب معیشت یعنی کسب. وبنينا فوقكم سبعا شدادا. و بر بالای سرتان 7 آسمانی استوار بنا کردیم. وجعلنا سراجا وهاجا. و چراغ روشن آفریدیم، یعنی آفتاب. وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. و ابرهای بارانزای آب فراوان نازل کردیم. لنخرج به حبا ونباتا. تا با آن دانه و نبات بیرایانیم. وجنات الفافا. و بستانهای انبه یعنی سردرخت. إن يوم الفصل كان ميقاتا. البته روزی داوری روز است معین. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. روزی که در سور دمیده شود و شما
گروه بیاید. وفتحت السماء فكانت أبوابا آسمان شکافته شود و هر شکاف دریا باشد. وسيرت الجبال فكانت سرابا و کوه‌ها روان شوند و سراب گردند. إن جهنم كانت مرصادا جهنم در انتظار باشد. للطاغين مآبا سرکشان را بازگشتنگاه است. لابثين فيها أحقابا زمان دراز در آنجا باشند. لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا نه خنکی چشند و نه آب، إلا حميما وغساقا فقط آب جوشان و خون و چیرک یعنی نوشند. جزاء وفاقا این جزای است موافق کردار. إنهم كانوا لا يرجون حسابا زیرا آنان بر روز حساب امید نداشتند وكذبوا بآياتنا كذابا و آیات ما را به سختی دروغ می برآوردند. وكل شيء أحصيناه كتابا و ما همه چیز را در کتاب شماره کرده ایم. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا پس بچشید که فقط بر عذاب شما خواهم افزود. إن للمتقين مفازا پرهیزگاران را جای است در امان از هر آسیب. حدائق وأعنابا بستانها و تاکستانها وكواعب أترابا و دختران همسال با پیستانهایی برآمده وكأسا دهاقا و جامهای پر. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا نه سخن بیهوده شنوند و نه دروغ. جزاء من ربك عطاء حسابا و این مکافات است کافی از جانب پروردگارت. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا پروردگار آسمان ها و زمین و آنچه ما بین آنهاست، الله رحمان که از هیبت او سخن گفتن نتوانند. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا روزی که روح و فرشتگان به صف می ایستند و کس سخن نمی گوید غیر آن که الله رحمان به او رخصت دهد و او سخن و ثواب گوید. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا آن روز روز است آمدنی، پس هر کی خواهد
به سوی پروردگارش بازگردد. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. ما شما را از عذاب نزدیک می ترسانیم، روزی که آدمی هرچی را پیشا پیش فرستاده است می نگرد و کافر می گوید ای کاش من خاک می بودم. سوره نبا در مکه نازل شده است، از 40 آیت عبارت است. سوره نازیات یعنی فرشتگان گیرنده جان در مکه نازل شده است و از 46 آیت عبارت است. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده و مهربان. والنازعات غرقا. الله سوگند یاد می کند به فرشتگانی که جانهای کافران را به سختی می گیرند. والناشطات نشطا. و سوگند به فرشتگانی که جانهای مؤمنان را به آسانی می گیرند. والسابحات سبحا فالسابقات سبقا. و سوگند به فرشتگانی که برای رسانیدن فرمان الله شناکنان و شتابان از آسمان فرود می آیند. و سوگند به فرشتگانی که بر یک دیگر سبقت می کنند در اجرا نمودن امرهای پروردگار. فالمدبرات امرا. و سوگند به فرشتگانی که همه کارها را تدبیر می کنند، یعنی جایز نیست برای آدمی قسم خوردن به غیر الله، زیرا چنین عمل شرک است. یوم ترجف الراجفه. که آن روز که نخستین نفخه قیامت که نفخه میرانیدن است زمین را بلرزاند. نفخه به معنای دمیدن در سور آمده است. تتبعها الرادفه. و نفخه دوم از پس آن بیاید، مردم از نو زنده خواهند شد. قلوب یومئذ واجفه. در آن روز دلهای کافران از سختی ترس در لرزه باشند. ابصارها خاشعه. و عذاب و دهشت‌های روز قیامت را مشاهده کنند، بر چشمانشان خاری و فرو افتادگی نمایان شود. یقولون ائنا لمردودون فی الحافره. منکران روزی از نو زنده گردانیدن بعد از میرانیدن میگویند آیا ما به حالت نخستین باز میگردیم؟ أَإِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرَةً. آنگاه که استخوان‌های پوسیده بودیم. قالوا تلك إذا كرة خاسرة. گویند این بازگشتی ما بازگشت است زیان آور. فإنما هي زجرة واحدة. پس تنها یک آواز بلند است. فإذا هم بالساهرة. و آنگاه آنان در زمین هموار صحرای قیامت می آیند. هل أتاك حديث موسى. ای پیامبر، آیا قصه موسی علیه السلام بر تو رسیده است؟
إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى آنگاه که پروردگارش او را در وادی مقدس طووا صدا کرد، یعنی آن وادی در کوه سینا واقع است. اذهب إلى فرعون إنه طغى به سوی فرعون برو که او در گناه از حد گذشته است. فقل هل لك إلى أن تزكى بگو آیا تو را رغبت هست که پاکیزه شوی و با ایمان نفس خود را آراسته کنی؟ وأهديك إلى ربك فتخشى و من تو را به سوی پروردگارت راه بنمایم و تا تو بیترسی از او. فأراه الآية الكبرى پس موسی به فرعون آن معجزه بزرگ عصا و دست را نشان داد. فكذب وعصى ثم أدبر يسعى و فرعون پیامبر الله موسی علیه السلام را دروغ برآورد و نافرمانی کرد، سپس پشت گرداند از ایمان و بر ضد موسی سعی و تلاش میکرد. فحشر فنادى پس همه اهل مملکتش را جمع کرد و ندا داد. فقال أنا ربكم الأعلى و گفت من پروردگاری بزرگ شما هستم. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى پس پروردگارش او را به عذاب آخرت و دنیا گرفتار کرد. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى بیگمان در این کردار فرعون و آن عذابی که بر وی نازل شد پندی بزرگ است برای کسی که از الله می ترسد. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها ای آدمان، آیا آفرینش شما سخت‌تر است یا آفرینش آسمانی که الله آن را ساخته است؟ رفع سمكها فسواها بلندی آن را برافراشت و آن را استوار کرد. وأغطش ليلها وأخرج ضحاها شبش را تاریک کرد، به فرو رفتن آفتاب و روزش را روشن کرد به برآمدن آفتاب. والأرض بعد ذلك دحاها و بعد از خلق آسمان زمین را پهن کرد. أخرج منها ماءها ومرعاها و از آن آب بیرون آورد و چراگاه ها پدید آورد. والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم و کوه ها را استوار ساخت برای فایده شما و چارپایانتان. از نو زنده گرداندن شما روز قیامت در نزد الله آسان تر است از آفرینش این چیزها. فإذا جاءت الطامة الكبرى چون این حادثه بزرگی قیامت در رسد، يوم يتذكر الإنسان ما سعى روزی که آدمی همه عملهای خود را از نیک و بد به یاد آورد. وبرزت الجحیم لمن یرا و دوزخ برای هر فرد بینا آشکار و نمایان می گردد. فاما من طغى پس هر کی از حد گذشته باشد در کفر و عصیان و آثر الحیات الدنیا و زندگی این جهان را بر زندگی آخرت اختیار کرده باشد، فإن الجحیم هی المأوى بیگمان جهنم
جایگاهی است. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى اگر هر کس که از ایستادن در برابر پروردگارش ترسیده باشد و نفس خود را از هوا و هوس باز داشته باشد، فإن الجنة هي المأوى پس بیگمان بهشت جایگاه است. يسألونك عن الساعة أيان مرساها ای پیامبر، تو را مشرکان تمسخرآمیزانه از قیامت میپرسند که چه وقت واقع شود. فيما أنت من ذكراها از واقع شدن آن تو را چی خبر است؟ إلى ربك منتهاها بلکه آگاهی از زمانی برپاشوی قیامت به پروردگارت است. إنما أنت منذر من يخشاها تو تنها بیم دهنده کسی هستی که از قیامت می ترسد. كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها روزی که آن را ببینند از حول قیامت پندارند در این جهان فقط یک شامگاه یا چاشتگاه ایستاده اند. شما ترجمه معنای سوره نازعات یعنی فرشتگان گیرنده جان را شنیدید. در مکه نازل شده است و از 46 آیت عبارت است. این تنها ترجمه معنا است و از استفاده قرآن کریم و ترجمه معنای آن در روش تفسیری میسر به زبان تاجیکی گرفته شده است. سوره عبسه معنایش روی ترش کردن در مکه نازل شده است و از 42 آیت عبارت است. بسم الله الرحمن الرحیم به نام الله بخشاینده و مهربان. عبس و تولی روی را ترش کرد و سر برگردانید. ان جاءه الاعمى چون آن نابینا به نزدش آمد. و ما یدریک لعله یزکی و تو چی دانی شاید که او پاکیزه شود. او یذکر فتنفعه الذکرى یا پند گیرد و پند تو فایدهش کند. اما من استغنى اما آن که او توانگر است فانت له تصدى تو روی خود به او میکنی. و ما علیک الا یزکی و اگر هم پاک نگردد چیزی بر زیان تو نیست. و اما من جاءک یسعی و اما آن که شتابان به نزد تو می آید و هو یخشی و می ترسد یعنی از الله. فانت عنه تلهی تو از او به دیگری روی می آری. کلا انها تذکره آره این قرآن پند است. فمن شاء ذکره پس هر کی خواهد از آن پند گیرد. فی صحف مکرمه در صحیفه های گرامی مرفوعة مطهرة بلند قدر و
پاکیزه بأيدي سفرة به دست کاتبان كرام بررة بزرگوار و نیکوکار. قتل الإنسان ما أكفره مرگ بر آدمی باد که چین ناسپاس یعنی ناشکر است. من أي شيء خلقه او را از چی آفریده است؟ من نطفة خلقه فقدره از نطفه آفرید و به اندازه معین کرد. ثم السبيل يسره سپس راهش را آسان ساخت. ثم أماته فأقبره آنگاه بمیراندش و در گور کرد. ثم إذا شاء أنشره و آنگاه که خواهد زنده اش سازد. كلا لما يقض ما أمره نه که هنوز آنچه را به او فرمان داده بود به جای نیاورده است. فلينظر الإنسان إلى طعامه پس آدمی به طعام خود بنگرد. أنا صببنا الماء صبا ما باران را فرو باریدیم باریدنی. ثم شققنا الأرض شقا و زمین را شکافتیم شکافتنی. فأنبتنا فيها حبا و در آن دانه ها را یانیدیم وعنبا وقضبا و تاک و سبزوات وزيتونا ونخلا و زیتون و نخل یعنی درخت خرما. وحدائق غلبا و باغ‌های پر درخت وفاكهة وأبا و میوه و علف متاعا لكم ولأنعامكم تا شما و چارپایانتان بهره برید. فإذا جاءت الصاخة چون بانگ قیامت برآید يوم يفر المرء من أخيه روزی که آدمی از برادرش می گریزد وأمه وأبيه و از مادرش و پدرش وصاحبته وبنيه و از زنش و فرزندانش. لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه هر کس را در روز کار است که به خود مشغولش دارد. وجوه يومئذ مسفرة چهره های در آن روز درخشانند. ضاحكة مستبشرة خندانند و شادانند. ووجوه يومئذ عليها غبرة و چهره های در آن روز غبار آلودند. ترهقها قترة در سیاهی فرو رفتند. أولئك هم الكفرة الفجرة اینها کافران و فاجرانند یعنی بدکاران. سوره تکویر یعنی پیچیدن
در مکه نازل شد. از 29 آیت عبارت است. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده مهربان. اذا الشمس كورت. چون خورشید بفروغ یعنی خیره شود. و اذا النجوم کدرت. و چون ستارگان فرو ریزند. و اذا الجبال سیرت. و چون کوه‌ها از جای خود به جا بشوند. و اذا العشار عطلت. و چون شتران حامله به حال خود گذاشته شوند. و اذا الوحوش حشرت. و چون جانوران وحشی جمع آورده شوند. و اذا البحار سجرت. و چون دریاها آتش گیرند. و اذا النفوس زوجت. و چون روحها با تنها یک جایه گردند. و اذا الموءودة سئلت. و چون از دختر زنده به گور شده پرسیده شود که بأي ذنب قتلت. با چی گناه کشته شده است. و اذا الصحف نشرت. و چون صحیفه ها باز شوند. و اذا السماء کشطت. و چون آسمان از جای خود کنده شود. و اذا الجحیم سعرت. و چون جهنم افروخته گردد. و اذا الجنة ازلفت. و چون بهشت را پیش آورند. علمت نفس ما احضرت. هر کس بداند که چی حاضر آورده است. فلا اقسم بالخنس. سوگند به ستارگانی بازگردنده. الجوار الکنس. سیر کننده غایب شونده. واللیل اذا عسعس. و سوگند به شب چون تاریک شود. والصبح اذا تنفس. و سوگند به صبح چون بدمد. انه لقول رسول کریم. که این سخن رسول بزرگوار یعنی جبرائیل علیه السلام است. ذی قوة عند ذی العرش مکین. نیرومند در نزد الله عرش صاحب آبرو. مطاع ثم امین. آنجا در نزد الله فرمان روایی باوریناک است. و ما صاحبكم بمجنون. و هم صحبت شما دیوانه نیست. ولقد رآه بالافق المبین. البته او را یعنی جبرائیل را در افق روشن دیده است. و ما هو علی الغیب بضنین. و آنچه را از غیب به او گویند دریغ نمی دارد. و ما هو بقول شیطان رجیم. و آن سخن شیطان رجیم نیست. فأین تذهبون. پس به کجا می روید؟ این هو الا ذکر للعالمین. این کتاب پند است برای جهانیان. لمن شاء منکم ان یستقیم. برای هر کس از شما که بخواهد به راه راست افتد.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. و شما نمی خواهید غیر آنچه را که پروردگار جهانیان خواسته باشد. سوره مطففین یعنی کم کنندگان در مکه نازل شد. 36 آیت است. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده و مهربان. ویل للمطففین. وای بر کم فروشان. الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون. آنان که چون از مردم پیمانه می ستانند آن را پر می کنند. وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. و چون برای مردم می پیمایند یا بر می کشند از آن کم می کنند. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون. آیا اینها نمی دانند که زنده می شوند لیوم عظیم. در آن روز بزرگ. یوم یقوم الناس لرب العالمین. روزی که مردم به پیشگاه پروردگار جهانیان می ایستند. کلا ان کتاب الفجار لفی سجین. حق ها که البته اعمال بدکاران نوشته شده در سجین است. و ما ادراک ما سجین. تو چی میدانی که سجین چیست؟ کتاب مرقوم. کتاب است نوشته. ویل یومئذ للمکذبین. در آن روز وای بر تکذیب کنندگان یعنی دروغ برآورندگان. الذين يكذبون بيوم الدين. آنان که روز جزا را دروغ می حسابند. و ما يكذب به الا كل معتد اثیم. و آن روز را فقط از حد گذرنده گناهکار دروغ می حسابد. اذا تتلى عليه آیاتنا قال اساطیر الاولین. چون آیات ما بر او خوانده شد گفت افسانه های پیشینیان است. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. حق ها در کارهایی که کرده بودند به دلهاشان غالب شده زنگ بسته است. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. حق ها که در آن روز از دیدار پروردگارشان محجوب یعنی محروم باشند. ثم إنهم لصال الجحیم. پس آنها به جهنم درآیند. ثم
يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. و آنها را گویند این است آنچه دروغش می شمردید. كلا إن كتاب الأبرار لفي علين. حقا که عملهای نیکان در علیون مکتوب است. وما أدراك ما عليون. و تو چی میدانی که علیین چیست؟ كتاب مرقوم. کتاب است نوشته يشهده المقربون. که مقربانی یعنی نزدیک شدگانی الله در آن می نگرند. إن الأبرار لفي نعيم. البته نیکان در نعمتند. على الأرائك ينظرون. بر تخت ها نشسته و نظاره می کنند. تعرف في وجوههم نظرة النعيم. بر چهره هاشان تراوت نعمت را بشناسی. يسقون من رحيق مختوم. از شراب خالص که بر سر آن مهر نهاده اند سیراب می شوند. ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. مهر آن از مشک است و پیش دستی کنندگان در آن بر یکدیگر پیش دستی کنند. و مزاجه من تسنیم. آمیزه آن تسنیم است یعنی با تسنیم آمیخته. عینا یشرب بها المقربون. چشمه است که مقربانی نزدیکانی درگاه الله از آن می آشامند. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. گناهکاران به مؤمنان می خندیدند. وإذا مروا بهم يتغامزون. و چون بر آنها می گذشتند به چشم و ابرو اشاره می کردند یعنی با نیت مسخره. و اذا انقلبوا الى اهلهم انقلبوا فکهین. و چون نزد کسانشان باز می گشتند شادمانه باز می گشتند. وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَؤُلَاءِ لَضَالُّونَ. و چون آنان را می دیدند می گفتند که اینها گمراهانند. وما أرسلوا عليهم حافظين. و حال آنکه آنان را به نگهبانی و محافظت عملهای مؤمنان نفرستاده بودند. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون. و امروز مؤمنان به کافران می خندند. على الارائك ينظرون. بر تخت ها تکیه زدند و می نگرند. هل ثوب الكفار
الكفار ما كانوا يفعلون. آیا کافران برابر عملهایشان جزا یافته‌اند؟ شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. سوره انشقاق یعنی شکافته شدن در مکه نازل شده است و از 25 آیت عبارت است. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. به نام الله بخشاینده مهربان. إذا السماء انشقت چون آسمان در روز قیامت شکافته شود وأذنت لربها وحقت و به فرمان پروردگارش گوش دهد و حق بود که چنین کند. وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت و هنگامی که زمین باز کشیده و پهن می شود و کوههای آن در هم کوبیده شود و هرچی را که در درون دارد از خزینه ها و مرده ها بیرون پرتاید و خالی گردد. وأذنت لربها وحقت و به فرمان پروردگارش گوش دهد و حق بود که چنین کند. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. ای انسان، تو در راه پروردگارت رنج فراوان میکشی، بعد از آن به پروردگار خیش در روز قیامت دیدار میبینی. پس مکافات عملت را به فضل و عدل الله خواهی دید. فأما من أوتي كتابه بيمينه هر کس که نامه‌اش را و دست راستش دهند او مؤمن است. فسوف يحاسب حسابا يسيرا به زودی از او به طور آسان حساب کنند. وينقلب إلى أهله مسرورا و شادمان در جنت به سوی اهلش باز گردد. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره اما هر کس که نامه اعمالش از پشت سر داده شود وی کافر است. فسوف يدعو ثبورا به زودی نابودی و هلاکی را طلب کند، یعنی بگوید وای بر من که هلاک شدم. ويصلى سعيرا و به آتش افروخته درآید. إنه كان في أهله مسرورا زیرا او در دنیا نزد اهل خود شادمان و مغرور زیسته بود. إنه ظن أن لن يحور و میپنداشت که هرگز به نزد پروردگارش برای حساب باز نخواهد گشت. بلى إن ربه كان به بصيرا آره، پروردگارش به احوال او بینا بود از زمانی که او را بیافرید تا زمانی که او را از نو زنده گردانید. فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق پس الله می گوید به سرخی کناره آسمانی شام سوگند می خورم، یعنی بجز الله برای هیچ کس سزاوار نیست که به مخلوق سوگند خورد. اگر چنین کند
و الله تعالی شرک آورده است. و سوگند به شب و هر چی را که فرا بگیرد از چارپایان و حشرات و غیرها. والقمر اذا اتسق و سوگند به ماه چون پرش شود نور آن. لتركبن طبقا عن طبق که ای آدمان به حال بعد از حال دیگر خواهید رسید، یعنی از نطفه به خون بسته و به پاره گوشت و به دمیدن روح و به مرگ و به روز زنده گردانیدن بعد از میرانیدن. فما لهم لا یؤمنون آنان را چی شده است که به الله و روز قیامت ایمان نمی آورند؟ و اذا قرئ علیهم القرآن لا یسجدون و هنگامی که قرآن بر آنها خوانده شود سجده نمی کنند. بل الذین کفروا یکذبون بلکه کافران حق را دروغ می شمارند. والله اعلم بما یوعون و الله به آنچه در دل دارند داناتر است. فبشرهم بعذاب علیم پس ای رسول آنان را مژده به عذاب دردآور بده. الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون مگر کسانی که به الله و رسول او ایمان آوردند و کارهای شایسته کردند پاداش همیشگی دارند. شما سوره انشقاق یعنی شکافته شدن را شنیدید. از قرآن کریم و ترجمه معنای آن در روش تفسیر میسر و زبان تاجیکی. سوره بروج یعنی برج ها در مکه نازل شد. 22 آیت است. بسم الله الرحمن الرحیم به نام الله بخشاینده و مهربان. والسماء ذات البروج قسم به آسمان که دارنده برج هاست. والیوم الموعود و قسم به روزی که وعده کرده شده است. و شاهد و مشهود و قسم به شاهدی دهنده و آنچه به آن شاهدی دهند. قتل اصحاب الاخدود که صاحبان احدود به هلاکت رسیدند. النار ذات الوقود آتش افروخته از هیزم ها. اذ هم علیها قعود آنگاه که بر کنار آن آتش نشسته بودند. و هم علی ما یفعلون بالمؤمنین شهود و بر آنچه بر سر مؤمنان می آوردند شاهد بودند. و ما نقموا منهم الا ان یؤمنوا بالله العزیز الحمید و هیچ عیب در آنها نیافتند جز آن که به الله غالب لایق ستایش ایمان آورده بودند. الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهید. آن الله که فرمان روایی آسمان ها و زمین از آن است و هر چیز ناظر است. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم
ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحریق. البته آنان که مردان و زنان مؤمن را شکنجه کردند و توبه نکردند، عذاب جهنم و عذاب آتش برای آنهاست. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. برای کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته کردند، بهشت های است که در آن نهرها جاری است و آن کامیابی بزرگ است. این بطش ربک لشدید. با عذاب گرفتن پروردگار تو سخت است. انه هو یبدئ و یعید. اوست که نخست می آفریند و پس از مرگ زنده می سازد. و هو الغفور الودود. او بخشاینده و دوست دارنده است. ذو العرش المجید. اوست صاحب عرش بزرگ. فعال لما یرید. هر چی را اراده کند با انجام می رساند. هل اتاک حدیث الجنود. آیا داستان لشکرها را شنیده ای؟ فرعون و ثمود. لشکرهای فرعون و قوم ثمود. بل الذین کفروا فی تکذیب. آره، آنان که راه کفر پیش گرفتند همچنان در دروغ براری هستند. والله من ورائهم محیط. و الله از همه سو بر آنها احاطه دارد. بل هو قرآن مجید. بله، این قرآن مجید است. فی لوح محفوظ. در لوح محفوظ. سوره طارق، آنچه در شب آید، در مکه نازل شده است و از 17 آیت عبارت است. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده مهربان. والسماء والطارق. الله سوگند یاد می کند به آسمان و ستاره که شبانگاه پیدا می شود. و ما ادراک ما الطارق النجم الثاقب. و تو چی دانی که ستاره که در شب پیدا می شود چی هست؟ ستاره درخشانه هست که تاریکی شب را می شکافد. این کل نفس لما علیها حافظ. کسی وجود ندارد مگر که بر او فرشته وکیل کرده شده است برای نوشتن عملهای او. فلینظر الانسان مما خلق. پس آدمی که روزی از نو زنده گردانیدن بعد از میرانیدن را انکار می کند بنگرد که از چی چیز آفریده شده است. خلق من ماء دافق. از آب منی جهنده ناچیز آفریده شده است. یخرج من بین
الصلب والترائب که از میان استخوان پشت مرد و استخوان سینه زن بیرون می آید. إنه على رجعه لقادر بیگمان الله به باز آفرینیش او تواناست. يوم تبلى السرائر روزی که رازهای نهان آشکار می شوند و عمل صالح از عمل فاسد جدا می گردد. فما له من قوة ولا ناصر آنگاه او را توانایی و یاوری نباشد. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع سوگند به آسمان باز بارنده، سوگند به زمینی که در آن شکافی ها هست، از آنها گیاه ها می رویند. إنه لقول فصل بیگمان قرآن سخنی روشن و جدا کننده حق از باطل است وما هو بالهزل و آن هزل نیست. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا بیگمان آنانی که پیامبر صلی الله علیه و سلم را باور نمی کنند حیله می اندیشند تا قرآن و رسول را دروغ برآورند و باطل خود را تایید نمایند و من نیز چاره می اندیشم تا حق را نصرت دهم اگرچه کافران را ناپسند آید. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا پس کافران را مهلت ده، اندک مهلتشان ده و در فرود آمدن عذاب به آنها شتاب مکن. شما ترجمه معنای سوره طارق را شنیدید. در مکه نازل شده است و از 17 آیت عبارت است. از قرآن کریم و ترجمه معنا در روش میسر گرفته شده است. سوره اعلا یعنی برتر در مکه نازل شده است و از 19 آیت عبارت است. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم به نام الله بخشاینده مهربان. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى نام پروردگار بزرگ خود را به پاکی یاد کن، چنان که لایق بزرگی است. آن ذاتی که آفرید مخلوقات را و استوار داشت و آن ذاتی که اندازه معین کرد، سپس همه خلق را به آنچه مناسب می شوند راه نمود. والذی اخرج المرعى فجعله غثاء احوا و آن ذاتی که چراگاه ها را رویانید سپس خشک و سیاه گردانید. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ما قرآن را برای تو ای رسول خواهیم خواند و تو دیگران را فراموش نخواهی کرد غیر آنچه الله بخواهد. همانا او آشکار و پنهان را می داند. و نیسرک للیسرا فذکر این نفعت الذکرا. و در کار تو و در همه امور دینی و دنیوی که به تو رو می نماید آسانی پدید می آوریم. ای رسول اگر به قومت پند دادنت فایده کند پند ده. خود را عذاب مده در پند دادن شخصی که
سرکشی می کند. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى هر کسی که از الله می ترسد به زودی پند خواهد پذیرفت و بدبخت ترین فرد از آن پند دوری خواهد گزید. الذي يصلى النار الكبرى همان کس که در آتش بزرگ جهنم در افتد ثم لا يموت فيها ولا يحيا آنگاه در آنجا نبی میرد که راحت یابد و نه زنده می شود که فایده بیند. قد افلح من تزكى به درستی کسی که خود را پاکیزه داشت نجات یافت و ذکر اسم ربه فصلى و رستگار شد هر که نام پروردگار خود را بر زبان آورد و برای رضاگی او نماز گزارید. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى بلکه شما ای مردم زندگی این جهان را از نعمتهای آخرت افضل می شمارید، حال آن که آخرت بهتر و پاینده تر است. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى بیگمان این سخنها در کتاب‌های پیشینه نیز هست، کتاب‌های ابراهیم و موسی علیهم السلام. شما ترجمه معنای سوره اعلا یعنی برتر را شنیدید. در مکه نازل شده است و از 19 آیت عبارت است. از کتاب قرآن کریم و تفسیر در روش میسر به زبان تاجیکی گرفته شده است. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده و مهربان. والفجر سوگند به سپیده صبح. وليال عشر و سوگند به شبهای 10 یعنی 10 شب ذوالحجه. والشفع والوتر و سوگند به جفت و طاق. والليل إذا يسر و سوگند به شب چون روی برفتن نهد. هل في ذلك قسم لذي حجر آیا در این ذکر کرده شده ها خیردمند را سوگندهای کافی است؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد آیا ندیده ای که پروردگار تو با قوم عاد چی کرد؟ إرم ذات العماد با ایرم که ستونها داشت. التي لم يخلق مثلها في البلاد و مانند آن در هیچ شهر آفریده نشده بود. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد و قوم سمود که در آن وادی سنگ را می بریدند. وفرعون ذي الأوتاد و قوم فرعون آن دارنده میخها. الذين طغوا في البلاد آنها در شهرها از حد تجاوز کردند. فأكثروا فيها الفساد و در آنها بسیار فساد کردند. فصب عليهم ربك سوط عذاب و پروردگار تو تازیانه عذاب را بر سرشان فرود آورد. إن ربك لبالمرصاد زیرا پروردگارت در کمینگاه هست.
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. اما آدمی چون پروردگارش بیازماید و گرامیش دارد و نعمتش دهد میگوید پروردگاری من مرا گرامی داشت. و اما اذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي اهانن. و چون بیازمایدش و رزق بر او تنگ گیرد میگوید پروردگاری من مرا خوار ساخت. كلا بل لا تكرمون اليتيم. و چنان است شما یتیم را گرامی نمی‌دارید. ولا تحاضون على طعام المسكين. و یکدیگر را به طعام دادن مسکین ترغیب نمی کنید. و تأکلون التراث اکلا لما. و میراث را حریصانه می خورید. و تحبون المال حبا جما. و مال را فراوان دوست دارید. کلا اذا دکت الارض دکا دکا. نه چنین است که می پندارید چون زمین شکافته شود شکافته شدنه. و جاء ربک والملك صفا صفا. و امر پروردگاری تو فرا رسد و فرشتگان صف در صف شوند. و جیء یومئذ بجهنم یومئذ یتذکر الانسان وأنى له الذکری. و در آن روز جهنم را حاضر آرند. آدمی پند گیرد و چی جای پند گرفتن باشد. یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی. میگویند ای کاش که برای حیات جاودانه خود پیشا پیش چیز میفرستادم. فیومئذ لا یعذب عذابه احد. در آن روز کسی چون عذاب او عذاب نکند. ولا یوثق وثاقه احد. و مانندی زنجیر او به زنجیر نکشد. یا ایتها النفس المطمئنه. ای روح آرامش یافته ارجعی الى ربک راضیة مرضیه. خوشنود و پسندیده به سوی پروردگارت باز کرد. فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. و در زمره بندگان من داخل شو و به بهشت من درآی. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده مهربان. والتین والزیتون. قسم به انجیر و زیتون. و طور سینین. قسم به طور مبارک. و هذا البلد الامین. قسم به شهر امین. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. که به تحقیق
ما آدمی را در نیکوترین صورت بیافریدیم. ثم رددناه اسفل سافلین. آنگاه او را فروتر از همه فروتران گردانیدیم. الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم اجر غیر ممنون. غیر آنان که ایمان آوردند و کارهای شایسته کردند که پاداش بی پایان دارند. فما يكذبك بعد بالدین. پس چیست که با این حال تو را به دروغ شماریدن قیامت وامی دارند؟ الیس الله باحکم الحاکمین. آیا الله داورترین داوران نیست؟ ميزنا الله بقرآن يعصمنا إن غصنا مال إن مهمتنا في الدنيا ندعو لله بإذلال. سوره التین 95 سوره قرآن بوده، در مکه مکرمه نازل شده، از 8 آیت عبارت است. این سوره کریمه دو موضوع را بیان و ظاهر می نماید. یکم، نوع بشر را گرامی داشتن الله تعالی و دوم، ایمان به روز حساب و جزا. سوره کریمه با قسم با مکانهای مقدس و مشرف که آنها را برای نزول وحی پروردگار به انبیا و رسولان خود خاص گردانیده است آغاز می شود. آن مکانها با اکثر روایت ها بیت المقدس، کوه طور، مکه مکرمه است. همچنین به انسان یادرس می سازد که او را الله تعالی در بهترین صورت خلق نموده است. شاید شکرانه او تعالی را کند. شخصانی که شکر نعمتهای پروردگار خود را به جا نآورده غفلت می ورزند. بازگشتشان به پایانترین درجه های جهنم است. همچنین کافرانی که زنده گردانیدن بعد از میرانیدن را منکرند و آن دلیل و برهانهای را که بر قدرت الله تعالی در خلق کردن انسانها دلالت می کنند نادیده می گیرند، سرزنش می شوند. سوره با بیان کردن عدل پروردگار در پاداش دادن مؤمنان و جزا دادن کافران به آخر می رسد. بسم الله الرحمن الرحیم. آغاز می کنم به نام الله که به اندازه مهربان و به نهایت با رحم است. والتین والزیتون. قسم به انجیر یعنی شهر شام و قسم به زیتون بیت المقدس، از بس که انجیر و زیتون نفع بسیار و فایده و برکت زیاد دارند. در اول این سوره مبارک خداوند به نام این درختان پرفیض خود قسم یاد کرده است. بعضی محققان میگویند که در اینجا و تین و زیتون اشاره به دو کوه است که یکی آنها در نزدیکی بیت المقدس و دیگر در دمشق واقع شدند. موافق فکر آنها سوگند به آن مکانهای مقدس است که این درختان در آنجا می رویند. بعض مفسران گفتند که مراد از تین مسجد دمشق است. قرطبی می گوید مسجد اصحاب کهف است. بعض دیگرها می گویند مسجد نوح علیه السلام در جودین است. الله داناتر است. و طور سینین. و قسم به طور سینا. طور سینا کوه است که الله تعالی در آنجا موسی علیه السلام را به همکلامی خود مشرف گردانید، یعنی
به واسطه با او علیه السلام راست گفت. آن که محل آغاز نبوت موسی علیه السلام است و کوه است صاحب درختان سرحاصل، سینین به معنای مبارک است. و هذا البلد الامین، قسم به شهر یعنی مکه که جای امن و امان است. پروردگار مکه مکرمه را شهر امن نامیده است. هر کسی به این شهر درآید خودش و مال و ملکش در امان است. در این شهر سرور کائنات محمد صلی الله علیه و سلم تولد شدند و در آنجا پیغمبریشان آغاز شد. الله تعالی آیات‌های بسیار قرآنی عظیم و شان را به پیامبر صلی الله علیه و سلم در این شهر فرستاده است. تکرارا می‌خواستیم قید نماییم که هر اشیا، حادثه و یا مکانی که خداوند با آن قسم یاد کند به بزرگی و اهمیت مخصوص آن تاکید است. آیت نوبتی جواب قسم است. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، هر آینه آدمی را در نیکوترین صورت آفریدیم. یعنی این همه مکانهای مقدس شاهد است که به تحقیق ما انسان را با چه زیبایی و جمال آفریده ایم و در آفرینش او چقدر خوبی های ظاهری و باطنی نهاده ایم. یعنی خداوند انسان را قامت راست، اعضاهای متناسب زیبا، عقل و تمیز، علم، نطق و دیگر عضو و خصلت‌های ضروری داده است. همین خیل باشد هم. ثم رددناه اسفل سافلین، پس او را به مرتبه فروتر از همه فروتران گردانیدیم. در این آیت خداوند خبر داده است که انسان را در اسفل السافلین یعنی پسترین جایگزین نمودیم، زیرا انسان به این نعمتهای ما ناسپاسی نمود، شکر آن را بجا نآورد، امر ما را قبول و اجرا نکرد، طاعت و عبادت هایی که برای او خاص گردانیده بودیم بجای نآورد. خداوند فرشتگان را آفرید، به آنها عقل داد، اما نفس و هوای و هوس نداد. آنها از خوردن و آشامیدن، علاقه جنسی و کارهای دیگر نفسانی پاکند. از همین سبب آنها دائم به عبادت الله تعالی مشغولند و کارهای گناه از آنها صادر نمی شود. برعکس این خداوند به حیوانها عقل نداده است. در آنها خوردن و نوشیدن حرص جنسی هست، عقل نیست. بنابراین آنها به عبادت وظیفه‌دار نیستند و برای کارهای کردهشان جوابگو نیستند. اما انسان در بین مخلوقات پروردگار از همه مرکبتر است. در او عقل هم هست، نفس و حرص هم. انسان به خوراک و آب و علاقه جنسی کردن محتاج است. در نتیجه اگر انسان عقل دادگی خداوند را در جایی که رضای الله در آن است کار فرماید، مرتبهش از بعض فرشتگان هم بلند می شود. برعکس اگر هوای و حرص و نفسی حیوانی را از عقل بالا گذاشته با خواهش نفس خود کار کند، چون این انسان از حیوان هم بدتر است. چنانه که اشاره شد او در اسفل سافلین یعنی در پایان ترین قسم دوزخ که جای بدکاران است جایگیر می شود. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون، مگر کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته کردند، پس آنها را ثواب به حساب است.
آنانی که به پروردگار خیش ایمان آورده عملهای صالح نمودند و پیغمبر فرستاده او تعالی را اطاعت کردند صاحب اجر و ثواب بزرگ می‌گردند که آن جنت است. آن جنت دار و سرای پرهیزگاران است. نعمتهای جنت اصلا تمام نمی‌شوند. فما يكذبك بعد بالدین. پس بعد از این چی چیز تو را به دروغ شماریدن روز جزا وادار کرد؟ ای انسان، بعد از درک این همه دلیل و برهانهای آشکار و قاطع، آیا دلیلهای معقول روز جزای و مکافات آن را انکار نمودن ممکن است؟ حالا آن که قدرت الله تعالی در نزد شما از نور مهتاب دیده روشن‌تر است، آیا همه عملهای مردم به مکافات و جزا میماند؟ هرگز. الیس الله باحکم الحاکمین. آیا الله از حکم کننده ترین حکم کننده ها نیست؟ بله هست. البته الله تعالی در حکم و قضا و جدا کردن عملهای نیک و بد بندگان عادل ترین عادلان است. بنابراین هر بنده را موافق عملهایی که کرده است با عدالت خود حکم میکند، چون که او تعالی ظالم نیست. به روایت برا ابن عازب آمده که اگر شخص سوره و تین را تا آخر قرائت کند باید بگوید سبحان الله و بله انا علی جاهلیک من الشاهدین، یعنی بله و من نیز یکی از همین شاهدانم. پایان سوره تین. ولله الحمد. سوره زلزال یعنی زمین جنبی در مدینه نازل شد. 8 آیت است. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده مهربان. اذا زلزلت الارض زلزالها. وقتی که زمین با جنبش سخت خود جنبانیده شود. و اخرجت الارض اثقالها. و زمین بارهای خود را بیرون آورد. و قال الانسان ما لها. و آدمی گوید زمین را چی حالت است؟ یومئذ تحدث اخبارها. در آن روز زمین خبرهای خود را بیان کند. بأن ربک اوحی لها. به سبب آن که پروردگار تو به زمین حکم فرستاده است. یومئذ یصدر الناس اشتاتا لیروا اعمالهم. آن روز مردم گروه گروه باز کردند تا به آنها جزای اعمالشان نمایانیده شود. فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره. پس هر کی همسنگ یک ذره عمل نیک کرده باشد آن را ببیند. و من یعمل مثقال ذره شرا یره. و هر کی همسنگ یک ذره عمل بد کرده باشد آن را ببیند. سوره عادیات یعنی اسبان دونده در مکه نازل شده است و از 11 آیت عبارت است. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده مهربان. والعادیات ضبحا فالموریات قدحا. الله سوگند یاد می کند. سوگند به اسبان تازنده ای که نفس زنان به طرف دشمن حمله می کنند. سوگند به اسبانی که به نعل خود سنگ را زده آتش می برارند.
فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا پس سوگند به اسبانی که بر مقابل دشمن بامدادان هجوم آورند و آنگاه در آنجا غبار برخیزانند. فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لکنود و آنگاه در آنجا در میان درآیند و دشمن را سرنگون سازند. به درستی که آدمی پروردگار خود را شکر نمی گوید. و إنه على ذلك لشهید به درستی او خود بر این گواه است. و إنه لحب الخیر لشدید و او علاقه سخت با دارایی و مال دارد. افلا یعلم اذا بعثر ما فی القبور آیا انسانی که مغرور است نمی‌داند الله تعالی مردگان را از گورهایشان برای حساب و جزا بیرون می آورد؟ و حصل ما فی الصدور و آنچه در دلها از نیک و بد پنهان است آشکار شود. این ربهم بهم یومئذ لخبیر پروردگارشان در آن روز از حال آنها و عملهایشان آگاه است و هیچ چیزی از او پنهان نخواهد ماند. شما سوره عادیات را شنیدید، یعنی اسبان دونده. در مکه نازل شده است و از 11 آیت عبارت است. سوره قاریعه 101 سوره قرآن بوده در مکه مکرمه نازل شده از 11 آیت عبارت است. این سوره از احوال روز قیامت و سختی های آن سخن میراند. در آن روز حادثه های بزرگ روی میدهند، مثل برخیستن مردگان از قبرها. از هیبت و دهشت آن روز به هر طرف به نظام پراکنده شدن مردم، ریزه ریزه گشته مثل پشم رنگ شده در هوا پرواز کردن کوهها. این بود مقدمه مختصری سوره مذکور. بسم الله الرحمن الرحیم. آغاز میکنم به نام اللهی که به اندازه مهربان و به نهایت با رحم است. القارعه، سخت کوبنده دلها. یکی از نامهای قیامت این است که شرح آن انشاءالله در آیاتهای زیر بیان می شود. چیست آن سخت کوبنده؟ چیست آن قاریعه؟ آن قیامت تا درجه بیقرار کننده است که عقل و خیال کس درک کرده نمی تواند و آن از فهم و تصور انسان بالاست و سخنی را کس گفته نمی تواند که تمام حقیقت و ماهیت قاریعه را در بر گرفته تواند. خداوند به اندازه و ماهیت آن خودش داناتر است، زیرا این که او تعالی فرموده است که وما ادراک ما القارعه، و تو چی دانی که قاریعه یعنی کوبنده چیست؟ مراد از قاریعه قیامت است که دلها را از کمال بیقراری و اضطراب می‌لرزاند و گوشها را از شدت آواز قلف می‌زناند. خلاصه منظره حادثه های قیامت در خیال نمی‌گنجد. تنها از بیان بعض حدیث ها و شرح آنها میتوان کمی شدت و سختی آن را قیاس نمود. مراد از و ما ادراک
و چی چیز دانند تو را؟ این از یک طرف برای ترسانیدن مردم باشد، از طرف دیگر برای در شوق در آوردن آنهاست در شناختن قارعه و احوال آن که الله تعالی در آیت‌های زیر بیان کرده است. یوم یکون الناس کالفراش المبثوث، روزی که مردم مانند پروانه های پراکنده باشند، یعنی روز قیامت مردم از دهشت آن مثل شبپرک ها بالای هم شده به نظامانه هر سو پراکنده می شوند. هیچ کس به هیچ کس کار ندارد. همه در غم خود، حتی از سراسیمگی مثل توده ملخ بالای همدیگر برآمده همدیگر را پخش می کنند. این یکی از نشانه های قارعه است. نشانه دیگری آن در آیت زیر بیان شده است. و تکون الجبال کالعهن المنفوش، و کوه ها مانند پشم رنگینی حلاجی شده باشند. کوه ها ذره ذره شده به هوا پراکنده می شوند، مثل پشم های کوبیده شده رنگ کرده شده پریشان می شوند. پشم رنگ کرده شده از آن جهت ذکر شده است که نسبت به پشم رنگ ناکرده سبکتر و ضعیفتر می باشد. خداوند در آیت های 4 و 5 حالت انسان و کوه را پسی هم نقل کرده است. یوم یکون الناس کالفراش المبثوث و تکون الجبال کالعهن المنفوش. مفسران گفتند که این برای عبرت و تنبیه انسان است. کوه ها چون مخلوقان در دنیا به هیچ گونه عبادت تکلیف شده یعنی مکلف نبودند، لیکن احوال آنها را در قیامت بینید. انسان چون بنده خدا در این دنیا وظیفه ها دارد، آنها را اجرا نکرد و یا با نقصان و کمبودی اجرا کرد. حال آدمان گناهگار در قیامت چی می شده باشد؟ آیت های بعدی از تقسیم آنها در آن روز به دو گروه، سعید یعنی نیکبخت و شقی یعنی بدبخت، خبر می دهند. فأما من ثقلت موازینه، اما شخصی را که پله ترازوی حسنات او گران شود، فهو فی عیشة راضیه، پس او در زندگی پسندیده باشد. شخصی که پله ترازوی عملهای نیکش نسبت به پله ترازوی عملهای بدش گران آید، وی در عیش گوارا و جنت بوده صاحب نعمتهای دائمی می گردد. آن شخص از نعمتهای دادگی پروردگار کاملا رضاگی خود را معلوم می کند. من خفت موازینه و اما من خفت موازینه و اما من خفت موازینه، و اما شخصی را که پله نیکویی او سبک شد، پس مادری یعنی جای او حاویه باشد. حاویه یکی از نامهای جهنم است که آن بسیار فروتر بوده، عذابش نهایت سخت می باشد. شخصی که پله ترازوی عملهای نیکش نسبت به پله ترازوی عملهای بدش سبک آید، یعنی ثواب او کم اما گناهش بسیار باشد، یا نیکی داشت لیکن به سبب ظلمی که در دنیا به مردم کرده بود نیکی های او را به مظلومان دادند و او بی ثواب ماند. پس جای زیست
و مأوای چنین شخص هاویه است، یعنی نار جهنم است. بعضی مفسران در تفسیر کلمه امه یعنی مادرش گفتند که هاویه برای شخصی سرگناه مثل مادرش است، یعنی هاویه یعنی جهنم شخص گناهکار را چون مادر فرزندش را به آغوش خیلی گرم و سختش فرا میگیرد. وما ادراک ما هیه، و چی آگاه کرد تو را که هاویه چیست؟ آتش است نهایت سوزان. آیت 10 به شکل جمله سوالی آمده است، در حالی که جواب این سوال به الله تعالی معلوم است. اینجا مراد از سوال تأکیدی با دهشت، با هیبت و خیلی سخت بودن احوال گناهکار در هاویه یعنی جهنم است. الله تعالی میپرسد که چیست آن هاویه؟ از کجا میدانی؟ البته بنده جواب آن را نمیداند، فقط خدا خودش میداند و با کلام مبارک خود جواب میگوید که هاویه آتش نهایت بلند حرارت است. بنابر معلوماتی در حدیث ها وارد شده، گرمی آتش جهنم نسبت به آتش دنیا 70 مراتب زیادتر است. آید به صفت جهنم و تفسیر این آیت حدیث ها بسیار آمده است. با آوردن یک روایت رشته سخن را در موضوع شرح و ترجمه این سوره مبارک به آخر می رسانیم. در روایت چنین آمده است: گر مؤمن بمیرد، روح او را نزد ارواح مؤمنان می برند و به آنها گفته می شود که او را نزدتان جای دهید. ارواح پیشینه از این ارواح نو آمده می پرسد که کار فلان آدم چی شد؟ در جواب می گوید که او پیش از من رحلت کرده بود، یعنی وفات کرده بود. آیا نزد شما نآمده است؟ ارواح پیشین می گوید نباشد، او را مادرش هاویه به آغوش کشیده است. الله تعالی از هاویه به تو پناه می بریم. پایان سوره قاریه. ولله الحمد. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. سوره عصر یعنی زمان در مکه نازل شده است و از 3 آیت عبارت است. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده و مهربان. والعصر إن الإنسان لفی خسر. الله سوگند یاد میکند به زمان، به تحقیق که آدمی در زیانکاری است، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. غیر آنهایی که ایمان آوردند و کارهای شایسته کردند و یکدیگر را به حق دعوت کردند و یکدیگر را به صبر وصیت نمودند. سوره عصر یعنی زمان در مکه نازل شده است و از 3 آیت عبارت است. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. به نام الله بخشاینده مهربان. روزهای ماه مبارک رمضان فضل زیاد دارند که اگر شخص
аз он рӯзҳо истифода намуда тавбаву надомат намояд ва аз маъсият даст бардорад, худованд гуноҳҳои ӯро мебахшад ва худашро мавриди раҳматаш қарор дода аз азоби дӯзах наҷот медиҳад. аммо шахсе ки аз ин рӯзҳо истифода наменамояд ва ба беҳудагардиву хушгузарониҳои дунявӣ идома медиҳад, бешак ӯ ҳангоме ки гуноҳҳои тавбакунандагон бахшида мешаванд, пушаймон мешавад ва ин пушаймонии ӯ дар ҳолест ки гунаҳгороне монанди ӯ аз фазл ва бахшиши худованд маҳрум шудаанд. пас эй бандагони худо, худ ба хулосае оед. шахсе ки дар чунин моҳи пурфайзу баракат, моҳи бузург гуноҳаш омурзида нашавад, пас кадом вақт бахшиш мешаванд? дарахте ки мева надорад фоида надорад, сазовор нест ҷуз ин ки ҳезуми оташ гардад. дар ривояте омадааст, вақте ки ҳазрати паёмбар салаллоҳу алайҳи васалам ба минбар боло мешуданд, гуфтанд: омин, омин, омин. сабаби чунин омин гуфтанашро пурсиданд. эшон фармуданд: ҷабраил алайҳиссалом омаду маро гуфт: эй муҳаммад, хору залил ва аз раҳмати худованд дур бод шахсе ки моҳи мубораки рамазон бар ӯ медарояду ба интиҳо мерасад ва ҳеҷ гуноҳи ӯ бахшида намешавад. эй муҳаммад, омин бигӯ. пас ман омин гуфтам. ба ҳамин шакл паёмбар салаллоҳу алайҳи васалам тамоми ҳадисро баён намуданд. бешак ин ҳадис далел бар он аст ки моҳи мубораки рамазон моҳи омӯрзиши гуноҳон аст. пас шахсе ки ворид ба моҳи мубораки рамазон шавад ва бо вуҷуди ин ба корҳои зишту пур аз маъсият идома диҳад, ин тоифа мардум аз ҷумлаи маҳрумшудагон аз раҳмати худованд мебошанд. ба таҳқиқ расули худо айёми омӯрзиши гуноҳонро баён намуда, моҳи мубораки рамазонро аз ҷумлаи он айём зикр карда фармудаанд: касе ки рамазонро аз рӯи имон ва ихлос рӯза гирад, гуноҳи гузаштааш бахшида мешавад. маънои ҳадис чунин аст ки бояд шахсро имони ба худованд доштааш ба рӯза гирифтан водорад, дар ҳоле ки тасдиқ мекунад ки парвардигори ӯ ба ин ибодат ӯро амр намудааст. инчунин тасдиқ кунад ки бе рӯзаи моҳи шарифи рамазон исломи шахс комил намегардад ва рӯзаашро холисан барои касб намудани аҷру савоб гирифта бошад, на барои риё ва худнамоӣ. пас шахсе ки ба ин минвол моҳи рамазонро рӯза гирифта, аз хӯрданиҳову нӯшиданиҳо худро боз медорад, чашмонашро аз назар кардан сӯи он чи худованд ҳаром гардонидааст нигоҳ медорад ва гӯшҳояшро аз шунидани ғайбату тӯҳмат ва забонашро аз суханони бад, суханчинӣ ва монанди инҳо боз медорад. мувофиқ ба фармудаи расули акрам саллаллоҳу алайҳи васалам гуноҳҳояш омӯрзида мешавад. аммо шахсе ки ба ин шакл рӯзаашро комил насохт ва ё онро муҳофизат накард ва рӯзааш дар ӯ асаре нагузошт, пас ин рӯзааш барои ӯ ба ҷуз дурӣ аз худованд чизе дигаре ба бор нахоҳад овард.
сураи Нас. сураи Нас 114-уми сураи Қуръон буда, дар Маккаи Мукаррама нозил шуда, аз 6 оят иборат аст. ин сураи муборака паноҳ гирифтану паноҳ бурданро ба Аллоҳ таоло аз шарри душманони сарсахт мисли иблису ёрдамчиҳои ӯ, чӣ аз инс бошад ё аз ҷин, ки онҳо васвасаю иғво байни мардум меандозанд, таълим медиҳаду баён месозад. Аллоҳ таоло Қуръон, ин китоби бузурги азиму шаънро бо сураи Фотиҳа ибтидо карда, бо 2 сураи паноҳҷӯй хатм бахшид. дар ин ҷо ҳусни ибтидо ва ҳусни хотима якҷо чунон ҷамъ шудаанд, ки дар ҳусну ҷамол беназир аст. ва ин дастуру таълими Қуръон бар мост. бояд инсон дар ҳар коре бо ёрдам ва мадади Аллоҳ таоло шурӯъ кунад ва дар ҳама вақт дар ҷустуҷӯи паноҳгоҳ аз Аллоҳ таоло бошад. Қуръони азизу карим ин дарсро бар мо меомӯзонад. шояд аз ин сабаб дар аввали Қуръони карим сураи Фотиҳа ва дар охири ӯ ин 2 сураеро, ки паноҳбариро бар мо таълим медиҳанд, ҷой дода шудааст. ояти 1. оғоз мекунам ба номи Аллоҳи бахшояндаю меҳрубон. қул аъузу бирабби ннас. бигӯ эй Муҳаммад, паноҳ мебарам ба парвардигори мардум. Аллоҳ таоло зимни ин оят ба ҳабиби худ саллаллоҳу алайҳи васалам фармудааст, ки эй Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам, бигӯ паноҳ мебарам ба холиқу мураббию мудаббири ҳоли мардум, ба парвардигоре ки мардумро аз адам яъне нестӣ пайдо гардониду ба онҳо неъматҳои фаровон бахшид. бахусус инсонро чуноне ки дар ояти 4 сураи Ат-Тин ишора рафт, афзали махлуқоти худ гардонид. ва ҳамчунин дар ояти 34 сураи Бақара гузаштааст. Аллоҳ фариштагонро фармон намуд то нахустин падари онҳо Одам алайҳиссаломро саҷда карданд ва дар ин оят номи инсонро паҳлӯи номи худ фазлу шараф бахшид, ки фармуд бирабби ннас, ҳол он ки ӯ таоло парвардигори ҷамъи махлуқот аст. шояд аз ҳамин сабаб ӯ таоло ба бандагони худ фармудааст, ки ба хотири ҷамъ метавонанд ба паноҳи ӯ таоло биёянд. зеро дигар паноҳдиҳандаи ҳақиқие барои онҳо ба ғайри ӯ нест. зеро ин ки ӯ малики нас, ба подшоҳии мардум, Аллоҳ таоло бар ҳама бандагони худ баробар подшоҳу соҳиби ҷамъи онҳост, хоҳ онҳо подшоҳанду хоҳ ҳоким ё шахсони оддӣ. ягон нафар аз бандагони ӯ дар канор нахоҳад монд. азизу даст боло ё хору камбағал гардонидан ва инчунин тадбири корҳои бандагони худ ва забту китобати амалҳои онҳо ҳама таҳти назару фармони оламшумули ҳақ субҳанаҳу
و تعالی قرار دارند. خلاصه الله تعالی پادشاه و حاکم مطلق مردم بوده. حکم او همه مردم را موافق مرتبه و درجه شان نصیب است. اله الناس، به معبود مردم یعنی الله تعالی معبود حقیقی و اساسی همه مردم بوده. غیر او دیگر معبود نیست که بر حق و لایق پرستش باشد. ایضاح بعضی از جهت‌های معنای کلمه مالک در آیت بالا گذشت. اینجا برای مستحکم گردانیدن عقیده ایضاحش را ضرور شماریدیم. ذکر کلمه مالک برای دفع گمان خطای مردم است. مردم گمان میکنند که پادشاهانی در این دنیا بالای سر آنها بوده به همه کار قادرند. الله با ذکر کلمه مالک این گمان آنها را رد نموده به آنها خبر داده است که بالای همه انسانها و پادشاهان پادشاهی هست یگانه، ازلی و ابدی. این پادشاهان همه پادشاهانی مجازی اند، نه حقیقی. بنابراین لایق پرستش نیستند. سزاوار پرستش آن الله است که خود را در این آیت اله الناس گفته است، یعنی پادشاهی همه پادشاهان. معلوم گردید که قطع نظر از فردی عادی سر کرده تا پادشاهان از بندگی او تعالی در کنار نمانده همه بنده اویند و عبادت را خاص برای او باید کنند. زیرا عبادت او تعالی بر همه آنها لازم است. اگر شود که بعضی از مردم غیر الله یگانه دیگر چیزها را می پرستند، باید دانند که به تقاضای مضمون آیت نام برده عملهای آنها باطل و به ثواب است. شاید تقدیم 3 آیت بالا که الله تعالی به آنها موصوف شده است برای آن باشد که انسان می خواهد از ضرر رساننده ها پناهگاه بجوید. اولا حداقل الله تعالی را به آن 3 صفت نام برده شناس باشد و او را معبود حقیقی خیش قرار دهد. بعداً از بدیهای اساسی که در آیتهای زیر نام برده می شود به او تعالی پناه برد تا پناهگاهی دلخواه یابد. الله داناتر است. من شر الوسواس الخناس، از شر وسوسه کننده پس رونده، یعنی از شر چونین شیطانی که در دلهای مردم وسوسه انداخته دل انسان را به بدکاری و گناه میل میکناند، به الله تعالی پناه میبرم. انسان وقتی که از ذکر و عبادت معبود بر حق خود در غفلت ماند، شیطان میتواند بر دل او وسوسه انداخته از بالای عقلش حاکمی کند. با راه‌های گوناگون او را در اجرای عملهای گناه تشویق کند و به آسانی به مقصد رسد. اما انسانی که به ذکر و عبادت پروردگار خود در وقتهای معلوم کرده شده حقیقتاً از تحت دل مشغول باشد، شیطان از چنین شخص ناامید شده خود را به عقب می کشد. به عباره دیگر شیطان بینی یعنی خرطومش را بر دل انسانی که از ذکر الله غافل است می خلاند و هر وقتا او به ذکر الله هرچی قدر زیاد مشغول شود، او خرطوم خود را آهسته آهسته
پس میکشد. در نتیجه دل انسان با شنیدن هر پند و موعظه و امر و بازداشت الهی لذت میبرد، اما در عکس حال باز دل غافل را تصرف میسازد و همان وسوسه را ادامه میدهد. الله داناتر است. آیت 5: الذی یوسوس فی صدور الناس، آن که در دلهای مردم با راه نصیحت وسوسه می افکند. مضمون و ایضاح این آیت در آیت بالا تقریباً بیان خود را یافته بود، اما در اینجا بعضی پهلوهای آن با عباره دیگر انشاءالله ایضاح می یابد. یعنی آن شیطان حبیس الناس با مکر و حیله در دل انسانها آرزوهای مخفی دل فریب خود را با راه وسوسه می اندازد، لیکن به وسوسه شیطان گرفتار شدن از خود انسان وابسته است. یعنی انسان از ذکر و دعای و عبادت الله تعالی باز ماند، البته به اغوای شیطان گرفتار می شود. من الجنة و الناس، آیت 6: خواه از جنس جن باشد یا از جنس انسان. این آیت در دل مردم وسوسه اندازندگان را به دو گروه تقسیم کرده است، یعنی شیطان جن و شیطان انس. این هر دو در نوبت خود یک عمل را اجرا می کنند که آن هم باشد دلها را با وسوسه خود به راه غیر طبیعی به فساد کشانیدن است. بنابراین از این دو گروه به الله تعالی پناه بردن را پروردگار ضمن معنای آیت مذکور تأکید و مجسم ساخته است. این عقیده صحیح است که میگویند معیار وسوسه شیطانی انسی از شیطان جینی شدیدتر است. میتوان وسواس شیطان جینی را به شروع در طاعت و عبادت الله تعالی یا به گفتن اعوذ بالله، استغفر الله و یا گفتن دیگر ذکرهایی که رسول الله صلی الله علیه و سلم به ما تعلیم داده است دور ساخت و نجات یافت. اما از وسوسه شیطان انسی خلاص شدن دشوار است، لیکن الله تعالی کسی را که در حمایه خود گیرد البته از چنین وسوسه ها نجات می یابد. تمام عملهایی که در عالم ضد طبیعت انسان رخ می دهد مثل فتنه و فساد با وسوسه و زینت دادن کارهای قبیح و حرکت‌های شیطان‌های انسی انجام می شود. یا الله با لطف و مهربانی خود ما را از مکر و حیله و وسوسه چنین شیطان‌ها در پناه خود نگه دار. آمین. آن حضرت صلی الله علیه و سلم فرمودند هر کی این دو سوره را با اخلاص و با تکرار خواند، الله او را از تمام سحر و جادو و از تمام بدیهای شیطان الانس و شیطان الجن نگه می دارد. همچنین پیغمبرمان صلی الله علیه و سلم تاکید کرده گفتند که تعویذها قل هو الله احد، قل اعوذ برب الفلق و قل اعوذ برب الناس بهترین سوره قرآنند. از روی روایت امام بخاری پیامبر صلی الله علیه و سلم پیش از خواب رفتن این سه سوره مبارک را سه باری خوانده بر دو کف خود می دمیدند و به تمام بدنشان می مالیدند. پایان سوره ناس ولله الحمد. رمضان يا رمضان يا موسم القرآن،
أقبلت بالبشرى والخير والغفران رمضان شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان معنا نهج حياة جئنا تغفرة عن كل خلاء. بسم الله الرحمن الرحیم. از ابو هریره رضی الله عنه روایت است که هرگاه ماه رمضان فرا می رسید پیامبر صلی الله علیه و سلم می فرمود به درستی که ماه شریف رمضان بر شما آمد و آن ماه مبارک است، روزه داشتن این ماه را خداوند بر شما فرض گردانیده است. در این ماه درهای جنت گشوده و درهای دوزخ بسته شده، شیطان ها با زنجیر بسته می شوند. در این ماه شبی است که از 1000 شب بهتر است. شخصی که از خیر آن محروم می شود به تحقیق محروم شده است. شرح حدیث چنین است: دانشمندان و علما باید از آمدن ماه شریف رمضان مردم را یادرس شوند و تشویق و ترغیب به عمل خیر نمایند. در ماه رمضان شیطان ها بسته می شوند و مردم از وسوسه آنها امین می مانند تا فرصتی خوب برای عبادت پیدا شود و این یک رحمت خداوند برای بندگان است. کسی که از خیر و نیکی های رمضان بخصوص شب قدر محروم شود، پس خیر زیادی را از دست داده و زیان دیده است. از بلال ابن حارث المزنی رضی الله عنه روایت است که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند روزه داشتن ماه رمضان در مدینه منوره بهتر از 1000 روزه داشتن رمضان در غیر آن است. یک جمعه در مدینه منوره بهتر از 1000 جمعه در دیگر شهرهاست. در شرح حدیث چنین آمده است: در شریعت اسلام هر یک عمل نیک 10 ثواب داشته، در ماه رمضان ثواب عملها بیشتر می شوند و انجام عمل نیک مثل روزه داشتن در مدینه 1000 ثواب دارد. همچنین ادای نماز جمعه در مسجد نبوی نسبت به دیگر مسجدها غیر از مسجد الحرام مکه 1000 ثواب دارد. رمضان يا رمضان يا موسم القرآن أقبلت بالبشرى والخير والغفران رمضان به نام الله بخشاینده و مهربان. حمد و ثنا به پروردگار عالم و درود و سلام به پیامبر صلی الله علیه و سلم و آل و اصحابش. ماه رمضان آمده ایستاده است که بسا ماهی با ارزش است. در این ماه درهای بهشت گشوده می شوند و درهای دوزخ بسته می شوند و شیطان ها زنجیر بند کرده می شوند. رمضان ماه است که در این ماه بهترین کتاب نازل شد. در این ماه شب است که از 1000 ماه بهتر است.
کسی که از فضیلت و خیر آن شب محروم بماند از تمام خیر محروم می گردد. گناهان روزداران در شب آخر ماه رمضان بخشیده می شوند. در شبهای رمضان الله تعالی بعضی از بندگان را از دوزخ آزاد می کند. رمضان ماهی است که الله تعالی آن را از دیگر ماه‌ها بزرگتر گردانیده و این ماه خصوصیت‌ها و فضیلت‌های زیادی را عنایت فرموده است. رمضان دارای فضیلت‌های زیاد است. باید این ماه مبارک را با توبه نصوح و عمل‌های صالح پیشواز گرفته و هر یک شب و روزش را غنیمت شماریده با عبادت‌ها گذرانیم. متاسفانه در این روزهای مبارک رمضان بعضی مسلمان زنان را می‌بینیم که این روزهای مبارک را غنیمت نمی‌گیرند و به عملهای خیر کوشش نمی‌کنند، بلکه این روزها را با بیهودگی و بی‌پروایی می‌گذرانند و گاه در این ماه مبارک عملهای ناشایسته را هم انجام می‌دهند، موسیقی گوش می‌کنند یا اینکه صورت‌های نامحرمان را تماشا می‌نمایند یا اینکه دائما در نزد تلویزیون نشسته بیشتری وقت خود را در تماشای سلسله فیلم‌های بی‌معنا می‌گذرانند. بعضی مردان هم در این چیز از زنان کم نیستند. با هر بهانه روزه را می‌خورند و فضل این ماه را درک نمی‌کنند. در یک رساله کوتاه نمی‌توانیم همه را مورد خطاب قرار دهیم. از این خاطر خواستیم به خواهران مسلمانمان یک برنامه را آماده سازیم که این برنامه به آنها منفعت بخشد و درجات آنان را در جنت بالا گرداند، چون که زنان چراغ خاندانند و سالمی محیط زیست هر یک عائله از بسیار جهت به آنها وابستگی دارد. به مناسبت آمدن ماه رمضان این برنامه را به شما تحفه می‌گردانیم. خواهر عزیز و گرامی، این برنامه برای تو است. آن را از خود نموده عمل نما. امیدواریم که با سبب آن در دنیا و آخرت خوشبختی و سعادتمندی را نائل می‌گردی. خواهر گرامی، سحر بر وقت از خواب خود برخیز و برای خانواده خود خوراک‌های سحری را آماده ساز، چون که در این عمل اجر و ثواب بسیاری را به دست می‌آری. خواهر عزیز، باز مگوی که همه راحت کرده خواب میکنند و من بیچاره سحری بر وقت خسته خوراک میپزم و از عبادت ها محروم میشوم. خواهر مسلمان، همان خوراکی که برای سحری خانواده آماده میسازی عبادتی بزرگ است. در این کارت اجر و ثوابی بزرگی را نائل میگردی. در وقت آماده کردن طعام سحری اوف همین هر روز یک خیل کار از همین خوراکپزی و سحرخیزی بیزار شدم گفته نالیدن ناراحت مشو، بلکه شاد و خوشنود باش که الله مهربان این عبادت بزرگ را به دوش تو گذاشته است. خواهر گرامی، اگر در خاندانتان زنها بسیار باشند، تو از همه آنها بر وقت‌تر بخیز و این ثواب بزرگ را نائل گرد. خواهر عزیز، دسترخوان آماده شد و خوراک هم پخت. اکنون خانواده را برای خوردن سحری بیدار کن. خواهر مسلمانم، خانواده را با آوازی بلند داد و فیغان زده بیدار مکن. با آوازی بلند داد و فیغان کرده مگوی که من سحری بر وقت خسته خوراک آماده کردم، اما شمایان باشد خواب می روید و برای خوراک تیار را خوردن هم نمی خیزید. از سحری بر وقت طبع آنها را خیره مساز، بلکه آرامانه با آوازی نرم بگوی پدر جان یا مادر جان برای سحرخوری خیزید، یا اینکه پسر جان یا دختر جان خوراک سحری آماده شده است، برخیز. یعنی داد و فیغان کرده کودکان را زده از خوابشان بیدار نکن، بلکه آرامانه با نرمی و مهربانی آنان را بیدار نما. فرزندان خود را از خردسالی به روزه‌داری تربیت نما. با آنها تحفه های کودکانه و بازیچه های شوق آور تقدیم نموده آنها را به این عبادت آماده نما، تا اینکه به این عبادت عادت نمایند.
صحابه زنها فرزندان خود را از سن خردسالی به روزه‌داری عادت می‌کنانیدند. ربیع رضی الله عنهما میگوید ما در آن روز یعنی عاشورا روزه می داشتیم و کودکان خود را نیز روزه می دارانیدیم و برای آنان از پشم بازیچه آماده می کردیم. اگر یکی از آنها به سبب گرسنگی گریه کند با آن بازیچه تا هنگام افطار مشغول می ساختیم. روایت بخاری و مسلم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. به نام الله بخشاینده و مهربان. حمد و ثنا به پروردگار عالم و درود و سلام به پیامبر صلی الله علیه و سلم و آل و اصحابش. برنامه دیگری هر روز خواهرم. ای خواهر من، همراه خانواده سحری کن. همه اهل خانواده به نزد دسترخوان حاضر شدند. اکنون همه با اشتهای تام آن خوراک ها را تناول کنید. سحری نمودن ثواب بزرگ دارد. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند سحرخوری کنید چون که در سحرخوری برکت است. روایت بخاری و مسلم. ای خواهری گرامی، در سحری خود خوراک بخور، زیرا خوراک قوت تو را زیاد می کند و روزه برایت آسان می گردد. اگر اشتهای خوراک خوردن نداشته باشی، یگان میوه یا شیرینی بخور و یا آب بنوش تا ثواب سحری را دریابی. زیرا یکی از فرقیت روزه مسلمانان از روزه امتان پیشین این سحرخوری است. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند فرقیت در مابین روزه ما و روزه اهل کتاب خوردن سحری است. روایت مسلم. اگر در سحری خود خرما خوری بهتر است، چون که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند بهترین سحری مؤمن خوردن خرما است. روایت ابو داود. هنگامی که اذان بامداد را شنوی یا اینکه وقتی صبح درآید، خوردن و نوشیدن را ترک کرده دهانت را ببند. ای خواهر عزیز، پیش از دمیدن صبح خوردن و نوشیدن را ترک نموده روزه را آغاز میکنی و آن را تا غروب آفتاب ادامه میدهی. الله تعالی میفرماید وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. و بخورید و بیاشامید تا اینکه رشته سفید صبح از رشته سیاه شب برایتان آشکار شود. پس روزه را تا شب به پایان رسانید. سوره بقره آیت 187. خواهر گرامی، برای درست گردیدن و قبول شدن روزه نیت شرط اساسی می باشد. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند عملها حتما به نیتها وابسته می باشند. روایت بخاری و مسلم. نیت به معنای قصد باطنی و آمادگی قلب انسان برای روزه می باشد. درباره افاده نمودن نیت روزه با زبان در شریعت چیز نآمده است. نیت با قلب است. سپس وضو نموده به نماز بامداد آماده شو
خواهری عزیز، وضو یکی از فریضه هایی است که نماز به آن پذیرفته نمی شود. الله تعالی می فرماید: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. ای کسانی که ایمان آورده اید، وقتی به سوی نماز برخیستید، رویها و دستان خود را تا آرینچها بشویید و به سرهایتان مس کشید و پایهایتان را تا بجولها بشویید. سوره مائده آیت 6. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند: نمازی کسی که حدث کند قبول نمی شود تا آن دمی که وضو بکند. حدث به معنای افلاسی و نجاست آمده است. پیامبر صلی الله علیه و سلم باز فرمودند: هیچ نماز بی طهارت قبول نمی شود. روایت مسلم. در برنامه آینده انشاءالله درباره سنت نماز بامداد و باز دیگر چیزهای دیگر در ماه رمضان صحبت میکنیم. با شبکه های ما باشد. رمضان يا رمضان يا موسم القرآن أقبلت بالبشرى والخير والغفران. رمضان رمضان. به نام الله بخشاینده و مهربان. برنامه دیگری رمضانی برای خواهرم. سنت نماز بامداد را بخوان. نماز سنت بامداد اجر و ثواب بزرگ دارد. پیامبر صلی الله علیه و سلم این نماز را دائما می‌خواندند و هیچگاه آن را ترک نمی‌کردند. حتی در سفر هم ادا می‌نمودند. پیامبر صلی الله علیه و سلم در شأن این نماز فرمودند: 2 رکعت نماز سنت، یعنی نماز سنت بامداد، از دنیا و از آنچه که در آن است بهتر می باشد. روایت مسلم. اگر معنایش، اگر نماز سنت بامداد تا این درجه فضیلت داشته باشد، پس نماز فرض بامداد چگونه باشد؟ خواهر گرامی، در این نماز سوره های کوتاه را قرائت نموده به قدر امکان این نماز را کوتاه و سبک بخوان، چون که رسول الله صلی الله علیه و سلم این نماز را کوتاه و سبک می‌خواندند. در رکعت اولی نماز سوره کافرون را بخوان، در رکعت دومش سوره اخلاص را بخوان، یا اینکه در رکعت اول آیت 136 سوره بقره را بخوان و در رکعت دوم آیت 52 سوره آل عمران را بخوان، یا اینکه در رکعت اول آیت 136 سوره بقره را بخوان و در رکعت دوم آیت 64 سوره آل عمران را بخوان. در کتاب صحیح مسلم آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم در سنت بامداد در رکعت اول آیت 136 سوره بقره را می‌خواندند. بسم الله الرحمن الرحیم. قولوا آمنا بالله
وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. و در رکعت دوم آیت 52 سوره آل عمران را می‌خواندند. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. در کتاب صحیح مسلم در روایت دیگر آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم در سنت بامداد در رکعت اول آیت 136 سوره بقره را می‌خواندند و در رکعت دوم آیت 64 سوره آل عمران را. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. پس از خواندن سنت بامداد پهلوی راست خود را به زمین گذاشته کمی باشد هم استراحت نما. پیامبر صلی الله علیه و سلم در خانه خود نماز سنت بامداد را می خواندند و پهلوی راست خود را به زمین گذاشته کمی استراحت می کردند. سپس برای ادای نماز فرض بامداد به مسجد روانه می شدند. عایشه رضی الله عنها می فرماید پیامبر صلی الله علیه و سلم هرگاه نماز سنت بامداد را می خواندند به پهلوی راست خود استراحت می کردند. روایت بخاری. همچنین از عایشه الله از او راضی باشد آمده است پیامبر صلی الله علیه و سلم هرگاه نماز سنت بامداد را می خواندند اگر من بیدار باشم با من صحبت می کردند و الا به پهلوی راست خود استراحت می کردند. روایت بخاری و مسلم. تماشابینان عزیز، روز دیگر انشاءالله درباره ادا کردن فرض نماز بامداد با شما صحبت خواهیم کرد. شبکه‌های ما را همراهی کنید و حتما آبونه شوید و نوار را به دیگران نیز فرستید. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر
يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. به نام الله بخشاینده مهربان. حمد و سپاس مخصوص الله است که قرآن را بر بنده‌اش یعنی محمد صلی الله علیه و سلم نازل کرد و هیچ گونه کجی و انحراف در آن قرار نداد. کتاب استوار تا از عذاب سخت از جانب او تعالی بیم دهد و به مؤمنان که کارهای شایسته می کنند مژده دهد و پاداشی نکوی برایشان وجود دارد. سوره کهف آیت 1 و 2. تماشابینان عزیز، امروز تصمیم گرفتیم چند سلسله برنامه برای شما تقدیم کنیم. سلسله برنامه تحت عنوان ندای الله بر انسانیت. برای به دست آوردن مقصد نزول قرآن 5 مرحله زیرین وجود دارد. در زیر هر مرحله دلیل ها نیز از قرآن ذکر شدند. گوش کردن آن. وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. و هنگامی که قرآن خوانده شود پس به آن گوش فرا دهید و خاموش باشد که فراگیر رحمت شود. سوره اعراف آیت 204. 2. خواندن و تعلیم گرفتن آن. دلیل: الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به. کسانی که کتاب آسمانی به آنها داده ایم و آن را چنان که شایسته است می‌خوانند و به مطالب آن ایمان می آورند. سوره بقره آیت 121. 3. حفظ و از خود کردن آن. دلیل: بل هو آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم. بلکه آن آیات روشن است که در سینه دانشوران مؤمن جای دارد. سوره عنکبوت آیت 49. 4. اندیشیدن و پند گرفتن از آن. دلیل: کتاب انزلناه الیک مبارکا لیدبروا آیاته وليتذكر أولو الألباب. ای محمد صلی الله علیه و سلم، این قرآن کتاب است پر برکت که بر تو نازل کردیم تا مردم
در آیاتش بیندیشند و خیرتمندان پند گیرند. سوره صاد آیت 29. و پنجم، عمل کردن با آن. دلیل: الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. کسانی که سخنها را میشنوند و از بهترین آن یعنی قرآن پیروی میکنند، آنان کسانی هستند که الله تعالی هدایتشان کرده و خیرتمندند. سوره زمر آیت 18. روزهای نزدیک برایتان از سلسله برنامه ندای الله بر انسانیت برنامه های دیگر را پیشنهاد میکنیم. به شبکه های ما ابونه شوید و نوار را به دیگران فرستید. الله از هر یک ما و شما راضی باشد. رمضان يا رمضان يا موسم القرآن أقبلت بالبشرى والخير والغفران. رمضان رمضان. أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. ای مردم، پروردگارتان را که شما و پیشینیانتان را بیافریده است بپرستید، باشد که پرهیزکار شوید. آن پروردگاری که زمین را چون گلیم بگسترد و آسمان را چون بینای بیافراخت و از آن آسمان آب فرستاد و با آن آب برای روزی شما از زمین هر گونه ثمره بیرویانید و خود میدانید که نباید برای الله شریکان قرار دهید. سوره بقره آیت های 21 و 22. ارشاد از این آیت ها یعنی راهنمایی از این آیت ها: اول، ندای الله بر انسانیت بر امر توحید و یکتاپرستی. دو، مهم بودن امر توحید در شریعت چون اولین امر به آن شده است. سه، اولین نهی یا منع الله از شرک در قرآن. چار، ذکر خطر شرک، زیرا شرک
تمام عملهای انسان را باطل و از بین میبرد. 5. الله بزرگ در این ندا برای مستحق یعنی سزاوار و شایسته بودن توحید عبادتش به توحید یکتاپرستی حجت گذاری میکند، زیرا خبر داده است که انسانیت را برای عبادت خود آفریده است. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. ندای الله بر انسانیت: ای مردم، از آنچه در زمین است حلال و پاکیزه بخورید و از راه‌ها و گام‌های شیطان که به وسیله آنها به تدریج شما را به سوی عذاب می‌کشد پیروی نکنید، که براستی او دشمن آشکار شماست. او شما را تنها به بدی و زشتی فرمان می‌دهد و بر آن می‌دارد تا آنچه را که نمی‌دانید به الله تعالی نسبت دهید. سوره بقره آیت 168 و 169. ارشاد از آیاتها یعنی راهنمایی از این آیاتها. 1. از این آیت برمی آید که کسب حلال و حلال و پاکیزه خوردن یک نوع عبادت الهی است، زیرا الله به آن امر کرده است. 2. حلال دارای دو وصف می باشد: یکم پاکیزه باشد و نجس نباشد، یعنی از ناپاکی خود را امین نگه داشته باشد، و دیگر این که فایده آور باشد و ضرر آور نباشد. 3. منع الله از پیروی کردن راه شیطان، چون شیطان دشمن آشکار انسانیت می باشد. 4. یکی از بزرگترین گناه در شریعت این به علم سخن کردن است. 5. اهمیت علم در شریعت، چون من و سرزنش الله از جاهلی بر علم آموزی دلالت می کند. تماشابینان گرامی، شما درس دوم ندای الله را شنیدید. به شبکه ما ابونه شوید و به دیگران نیز این نوا را فرستید. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ندای الله بر انسانیت. برنامه 3. ای مردم،
از پروردگارتان بترسید، همان ذاتی که شما را از یک تن آفرید و همسرش را نیز از او آفرید و از نسل آن دو مردان و زنان بسیار پدید آورد و از پروردگاری که به نام او از یکدیگر سؤال میکنید تقوا نمایید و از خویشاوندان با خبر باشید و از قطع صله رحم بترسید، یعنی از قطع خویشاوندی. بیگمان الله تعالی همواره مراقب و نگهبان شماست. سوره نیسا آیت 1. راهنمایی از این آیت: 1. امر نمودن از ترس از ذات خودش، زیرا پروردگار ماست. 2. خبر الله بزرگ بر این است که حوا علیه السلام را از آدم علیه السلام خلق کرده است. 3. واجب بودن صله رحم چون امر الهی است. 4. اثبات نام الرقیب، نگهبان و نظر کننده، یعنی نگهبان و نظر کننده برای الله. شما درس 3 ندای الله به انسانیت را شنیدید. نواری ما را به دوستانتون فرستید و به شبکه ما آبونه شوید. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ندای الله بر انسانیت. برنامه 4. ای مردم، این پیامبر از جانب پروردگارتان هدایت و دین حق را برایتان آورده است، پس ایمان بیاورید که به خیر و صلاح شماست و اگر سخنش را نپذیرید و کفر بورزید، بدانید که آنچه در آسمان ها و زمین است از آن الله تعالی است و کفر شما بر او زیان نمی رساند و الله تعالی همواره دانای حکیم است. سوره نیسا آیت 170. راهنمایی از این آیت: 1. شهادت الله بزرگ بر حق بودن رسولش در گفتار و کردار و عقیده و دعوتش. 2. امر الله به ایمان آوردن به رسولش. ایمان آوردن به رسول الله صلی الله علیه و سلم 4 رکن دارد: تصدیق کردن به آن چیزی که خبر داده است، اطاعت کردن به قدر توانایی به آن چیزی که امر کرده است، یعنی رسول الله صلی الله علیه و سلم، دوری کردن از آن چیزی که منع کرده است، عبادت الله را به آن طرز و روشی که عبادت کرده است. عبادت کردن یعنی چگونه که رسول الله صلی الله علیه و سلم این کار را انجام داده است. 3. اثبات نام العلیم یعنی دانا و الحکیم یعنی هر چیز را در موقع خودش ماندن برای الله. 4. دانا بودن الله بزرگ به احوال بندگانش و با حکمت بودن او تعالی در شریعت گذاریش. شما ندای الله بر انسانیت را برنامه 4 را شنیدید. نواری ما را به هم دیگر تقسیم کنید و دوستانتان فرستید و به شبکه ما آبونه شوید.
الله از هر یکی شما راضی باشد و برنامه 5 ما را انتظار باشد. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. ندای الله بر انسانیت. برنامه 5. ای مردم، از جانب پروردگارتان بر شما حجت آمد و برای شما نور آشکار نازل کردیم، یعنی محمد صلی الله علیه و سلم چون حجت و قرآن چون نور برایمان نازل شد. اما آنان را که با الله ایمان آوردند و با او نزدیکی جستند، با آستان فضل و رحمت خویش درآورد و بر راه راست هدایت کند. سوره نساء آیت 174 و 175. راهنمایی از این آیت ها منتگذاری الله بر انسانیت که بر آنها رسول فرستاده و کتاب آشکار نازل کرده است. دوم، منتگذاری صفت خاصی الهی است. از این سبب بر انسانیت حرام است منتگذاری کردن. سوم، خبر الله بزرگ بر این که عقل به تنهایی برای نجات یافتن در شریعت کافی نیست، بلکه باید به 2 چیز دیگر نیز چنگ زد، یعنی حرکت کرد، با پیروی از رسولش و کوشش و نزدیکی کردن به کتابش. 4، پیروی از رسول و نزدیکی به قرآن سبب اساسی رحمت و مغفرت و هدایت الله را به دست آوردن است. شما درس 5 ندای الله بر انسانیت را شنیدید. به شبکه ما ابونه شوید و این نوار را به نزدیکانتان و دوستانتان و برادرانتان فرستید. الله از هر یکی شما راضی باشد. و دایر به ماه شریف رمضان با شما صحبت میکنیم. به تحقیق خداوند نعمت بزرگی را برای ما و شما ارزانی نموده است. چون ما و شما به ماه مبارک رمضان رسیدیم که برپا داشتن آن با طاعت و عبادت نعمت بزرگ و برتری زیاده دارد برای شخصی که بر آن موفق گردد. چون که در این ماه مبارک سبب‌های مغفرت گناهان و سبب‌های آزاد شدن از آتش دوزخ وجود دارد. پس شخصی را که خداوند عمرش را دراز نموده به این ماه مبارک رساند، به شب‌های پربرکت و روزهای پرفیض آن را دریافت. در حقیقت آن شخص را خداوند با بسیار فضیلت‌های اکرام نموده است که غیر او را از آن محروم گردانیده است. کلام خداوند: ماه رمضان که در آن برای راهنمایی مردم و بیان راه روشنی، هدایت و جدا ساختن حق از باطل قرآن نازل شده است. پس هر کس که ماه را ببیند باید که در آن روزه بدارد و هر کس که بیمار یا در سفر باشد به همان عدد از روزهای دیگر. خدا برای شما خواستگار آسایش است، نه سختی و نه تا آن شما را کامل سازد. خدا را به آن سبب که راهنماییتان کرده است به بزرگی یاد کنید و شکر گوید. سوره بقره
ояти 185. дар мавриди рамазон ривояте вуҷуд дорад ки худованд дар ҳар шабе ба вақти ифтор ҳазор бандаро аз оташи дӯзах озод менамояд. чун охирин шаб фаро расад, худованд ба миқдоре ки аз аввали моҳ то охири моҳ озод намуда буд, ба ҳамон миқдор бандагонро боз озод менамояд. пас биёед барои дарёфти ризои худованд кӯшиш намоем, зеро ки ӯ тавбаи бандагонашро мепазирад. дар фазилати моҳи мубораки рамазон аз ҳазрати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам ривоят шудааст: ҳар вақте ки моҳи рамазон медарояд, дарҳои ҷаннат кушода ва дарҳои дӯзах баста мегардад ва шайтонҳо ҳамагӣ баста мешаванд. дарвозаҳои раҳмат боз мегардад ва ҳеҷ яке аз он пӯшида намешавад ва шайтонҳо ба занҷир кашида мешаванд. ҳамаи ин фазлу раҳмати худованд ба хотири он аст ки шайтонҳо дар ин моҳи муборак барои аз роҳи рост дур намудани уммати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам имконият надошта бошанд. дар ҳар рӯзе аз рӯзҳои моҳи мубораки рамазон нидокунандае нидо мекунад: эй ҷояндаи хайр, бишитоб ва истиқбол кун, аз ҷояндаи шар кӯтоҳ даст шав. ва дар ҳар шабе аз шабҳои ин моҳ худованди мутаол бандагонашро аз оташи дӯзах наҷот медиҳад. пас барои мусалмон лозим аст ки тавба намуда тавассути корҳои неке ки худованд иҷрои онро аз бандааш дӯст медорад, рӯй ба даргоҳи худои бениёз биёрад ва ба сабаби тавбаи бандагон худо гуноҳонашро бахшида аз оташи дӯзах наҷот медиҳад. аз ин рӯ бандагон дар ин моҳи муборак бояд ба худованд наздикӣ ҷӯянд ва ризои ӯро дарёбанд. ба номи аллоҳи бахшояндаи меҳрубон. дар моҳи шарифи рамазон бояд амалҳои нек намоем, монанди садақа ва нафақа кардан дар роҳи худо, дуову зикр ва анҷом додани аъмоли нек, парҳез намудан аз гуноҳ, дурӣ ҷустан аз амалҳои ғайри шаръӣ. бешак намози шаб аз ҷумлаи аъмоли қаблан зикршуда мебошад. намози шабҳои рамазон бисёр бофайзу баракат аст. худованд хабар додааст ки қуръони каримро дар ин шабҳо нозил намудааст ва шаби қадр ки беҳтар аз 1000 шаб аст аз ҷумлаи ин шабҳост. яке аз ҳикматҳои худованд дар муайян намудани шаби қадр ин аст ки мусалмонон ҷаҳду кӯшиш намуда ба қадри тавоноияшон ин шабро бо тоату ибодат зиннат диҳанд, то худованд барояшон аҷри бузург насиб гардонад. худованд касонеро ки дар кори савоб ҷаҳду кӯшиш менамоянд сутудааст. худованди мутаол дар қуръони маҷид мефармояд: ононе ки шабҳояшонро дар ҳоли саҷда ва рост истодан ба хотири худо мегузаронанд. худованд ин ду рукни намоз, яъне саҷда ва қиём, рост истоданро махсус зикр намудааст, чунки дар намоз дигар рукнҳо монанди азкору дуоҳо, қироат ва шикастаҳолӣ намудан мавҷуданд. лекин ин ду рукн дар намоз асосӣ ва беҳтарин аркон ба ҳисоб меравад. ҳамин гуна аллоҳ субҳонаҳу ва таоло бандагонеро ки аҳли савоб ва аҳли ҷаннат мебошанд зикр намуда мефармояд: аз бистари хоб паҳлӯ тиҳӣ мекунанд, яъне бедорхобӣ, парвардигорашро бо биму умед илтиҷо мекунанд
و از آنچه به آنها داده ایم صدقه می کنند و هیچ کس از آن مکافات از خوشی و خرسندی خبر ندارد که به پاداش کارهایی که می کرده برایش پنهان کرده شده است. سوره سجده. خداوند خبر می دهد که از جمله عملهای اهل جنت و اهل ثواب این است که در جایگاه خوابشان آرامش ندارند. همه این به سبب آن است که ایشان از خداوند امید و اجر و پاداش دارند. همچنین خداوند پرهیزگاران را چنین می ستاید: یک حصه کمی از شب را خواب می کردند و در وقت سحر استغفار می نمودند. یعنی شبها با جهد و کوشش، طاعت و عبادت و نمازگزاری مشغول می شدند و در آخر شب نشسته استغفار می نمودند، مانند این که گناهکار باشند. چنین است حال بندگان صالح خداوند. آنها عملهای خیر زیاد انجام می دهند، خود را گناهکار حسابیده باز استغفار می نمایند. هر وقتا که بنده چنین باشد، خداوند از او عملش را قبول نموده اجر و ثوابش را دوچند می دهد. خداوند پیامبرش را به ایستاد شدن یعنی قیام امر نموده می فرماید: ای جامعه بر خود پیچیده، شب را زنده بیدار، مگر اندکی را، نیمه از آن را یا اندکی از نیمه کم کن، یا اندکی بر نیمه بیفزای و قرآن را شمرده و روشن بخوان. به همین شکل الله رسول اکرم صلی الله علیه و سلم را چنین امر نمود تا آن را انجام دهد و به تحقیق پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرموده پروردگارش را بجا آورد و آن را تطبیق نمود. این بود که ایشان بیشتری ساعتهای شب را زنده‌داری می کردند و کم خواب می رفتند. پیوسته با نماز و طاعت عبادتش در تمام دوره نبوتش به خداوند نزدیکی جستند. یعنی بعد از این که به ایشان وحی فرستاده شد، زیرا این سوره در ابتدای نزول وحی نازل گردید. بعداً پیامبر پیروی از این امر نمودند، طوری که راویان سیرت ایشان به ما روایت میکنند. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم امتانش را به زنده داشتن شبها تشویق و ترغیب نموده است. از ایشان ثابت شده است که فرمودند: بهترین نماز بعد از نمازهای فرض شده پنجگانه نماز شب است. اینچنین هنگامی که ایشان فضائل اعمال عمل نیک را بیان نمودند، شب زنده‌داری شخص را ذکر کردند و آیت سوره سجده را قرائت نمودند که چنین است: دور میماند پهلوی ایشان از خوابگاه، یعنی این از بهترین عملها به حساب می رود. به نام الله بخشاینده مهربان. طوری که معلوم گشت، روزه داشتن یکی از سبب‌های اساسی مغفرت گناهان است. پیامبر گرامی سبب‌های دیگری مغفرت گناهان مانند با ایمان و اخلاص روزه گرفتن، با اخلاص تام شب قدر را زنده داشتن، همچنین در راه خیر صدقه و نفقه کردن، بیشتر دعا و ذکر خداوند نمودن را ذکر کرده است. همه این از عمل‌های هستند که خداوند انجام اخلاصمندانه آن را سبب مغفرت گناهان و آزاد نمودن از آتش دوزخ گردانیده است. پس
шахсе ки чунин моҳи бузург ба ӯ муяссар гашт ва сазовори мағфират нашуд, ба таҳқиқ ӯ аз фазлу раҳмати худованд дар ин моҳи бузург маҳрум гаштааст. барои мусалмон ва бандагони худованд лозим аст ки ин моҳи бузургро истифода баранд. худованд мавсимҳо дорад: мавсимҳои бахшиши гуноҳон, мавсими раҳмат, мавсими бахшиши ризқу рӯзӣ ва мавсими фазл. пас бояд бандаи мусалмон тавбаи содиқ намуда ба сӯи парвардигори хеш баргардад то сазовори аҷру савоби бузург шавад. ба ҳамин шакл моҳи мубораки рамазон аз ҷумлаи ибодатҳоест ки бандаи мусалмон тавассути он ба парвардигораш бо рӯза доштан дар ин моҳ, ки яке аз фарзҳои асосии ислом аст, ба зинда доштани шабҳои он бо умеди пок шудан аз маъсият ва гуноҳҳо, хайру саховат ва нафақа намудан дар роҳи ризои худо бо умеди сазовор шудан ба фазлу карамаш ва бо тиловати Қуръон ва тафаккур намудан дар ояҳои он наздик мешавад. ҳамаи ин аъмолро бандаи мусалмон дар моҳи рамазон анҷом медиҳад. аз ҷумлаи ибодатҳои моҳи мубораки рамазон зинда доштани шабҳои он аст, ки ибодат василаи наздик шудан ба худованд мегардад. пайомбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фазилати зиндадории шабҳои рамазонро баён намуда худашон ин амалро анҷом доданд ва умматонашонро низ ба он ташвиқу тарғиб карданд. расули худо саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: ба таҳқиқ худованд рӯза доштани моҳи мубораки рамазонро фарз ва зиндадории онро нафл гардонидааст. худованд бандагонашро хабар медиҳад ки зиндадории шабҳои рамазон аз ҷумлаи сабабҳои мағфирати гуноҳон ва пок шудан аз хатоҳову иштибоҳ аст. аз ин рӯ аҷри бузург ва савоби зиёд дорад. барои омӯрзиши гуноҳ дар ин моҳи муборак се шарт вуҷуд дорад. якум, пойдорӣ ва зиндадории ин моҳ. дуюм, имону ихлос доштан ба он. сеюм, иҳтисоб яъне аҷру подоши онро аз худованд холисона хостан ва ба умеди он тоату ибодат ба ҷо овардан. шахсе ки ин се шартро бо нияти нек пурра менамояд, умед аст ки гуноҳҳои ӯ бахшида мешаванд. пас лозим аст тамоми шабҳои рамазонро зиндадорӣ намоем ва он амале ки дар вақти зиндадорӣ аз мо талаб карда шудааст анҷом диҳем. ва ҳамчунин лозим аст ки шахси шабзиндадор тасдиқ намояд ки ин амалаш тоат ва ибодат ва василаи наздикшавӣ ба худованд мешавад. барои шахсе ки рамазонро бо тоату ибодат барпо медорад, лозим аст ки аз фазлу карами худованд умед дошта ба хатову кӯтоҳии хеш эътироф намояд ва ба худованд эътимод дошта бошад. танҳо ӯст ки гуноҳҳои моро меомӯрзад. тоату ибодатамонро қабул намуда аҷри беҳисоб ато менамояд. ҳар вақто ки бандаи мусалмон ба ин шакл моҳи мубораки рамазонро ба анҷом расонад, умед аст ки гуноҳҳояш бахшида шавад.
به نام الله بخشاینده مهربان. از پیامبر صلی الله علیه و سلم روایت شده است که در شب‌های رمضان نمازهای طولانی داشتند. ایشان در یک شب سوره‌های بقره، نساء و آل عمران را در یک رکعت خواندند. ایشان با تأمل قرائت می‌کردند و بعد از تلاوت هر آیت رحمت از خداوند رحمت و مغفرت می‌پرسیدند و بعد از قرائت آیت عذاب از خداوند پناه می‌جستند. بعد از آن ایشان رکوع می‌کردند و رکوعشان طولانی بود. همچنین رکعت دوم را مانند اول ادا می‌کردند. بیشک پیامبر صلی الله علیه و سلم از این عبادت لذت می‌بردند و یک نوع راحت و آرامی برایشان پیدا می‌شد. یاران ایشان نیز چنین بودند، طوری که قرآن کریم خبر می‌دهد: پروردگار تو می‌داند که تو و گروه از آنان که با تو هستند نزدیک به 2-3 شب و نیم شب و 3 شب را به نماز می ایستید و خداست که اندازه شب و روز را معین می کند و می داند که شما هرگز صاحب آن را نتوانید داشت، پس توبه شما را بپذیرفت و هرچی میسر شود از قرآن بخوانید. می داند چه کسانی از شما بیمار خواهند شد و گروه دیگر به طلب روزی خدا به سفر می روند و گروه دیگر در راه خدا به جنگ می روند. پس هرچی میسر شود از آن بخوانید. نماز بگزارید و زکات بدهید و به خدا قرضی نیکو دهید و هر خیر را که برای خود پیشا پیش بفرستادید این را نزد خدا خواهید یافت و آن مکافات بهتر است و پاداش بزرگتر است و از خدا آمرزش بخواهید، زیرا خدا آمرزنده و مهربان است. سوره مزمل. الله تعالی بیان میکند که یاران پیامبر صلی الله علیه و سلم تقریباً از 3/2 حصه شب را و یا نصف آن را شب زنده‌داری میکردند. با وجود این شب زنده‌داران لذت و راحت زیاد از طاعت و عبادتشان حاصل میکنند، چون که عمل ایشان نزدیکی جستن به پروردگارشان است. چون این است عبادت کسانی که از عذاب خداوند بیم دارند. طوری که روایت شده است می‌فرماید: 20 سال شب زنده‌داری نمودم و 20 سال از آن لذت بردم. یعنی در مدت 20 سالی که شب زنده‌داری نموده است لذت و راحت و آرامش دل پیدا نموده است، چون که ایشان عبادت کردند و نزدیکی جستند به خداوند و خداوند را دوست می داشتند. از سعید ابن جبیر روایت شده است که ایشان نماز خفتن را گزاریده بعد از آن تا نماز فجر در نماز بودند با همان طهارت اولش و همین حالشان 20 سال دوام کرده است. یعنی با طهارت نماز خفتن نماز بامداد را خوانده است. همه این به خاطر آن است که ایشان از نمازشان حلاوت می بردند. همچنین روایت است که امام ابو حنیفه مدت 40 سال نماز بامداد را با وضوی نماز خفتن خواندند. سر به بالین نگذاشته تمام شب نماز می گذاریدند. چنین است حال بندگانی که از شب زنده‌داری حلاوت می برند. یکی از ایشان گفته است: اهل شب زنده‌داران در شبشان از اهل لعب، یعنی اشخاصی که شبشان را به کارهای بیهوده یا حرام می‌گذرانند، لذتی بیشتر دارند.
مراد اینجا از اهل شب شخصانی هستند که شبهایشان را با نماز تهجد، تلاوت قرآن و ذکر و دعا می گذرانند و از این عملشان حلاوت و لذت می برند. بزرگتر از لذت شخصانی است که شبهایشان را بیهوده می گذرانند، یعنی با اجرا کردن کارهای ناشایم. پس برای ما بهتر است که ماه مبارک رمضان را که از دیگر ماه‌های سال فضیلت بیشتر دارد بر عبث و بیهوده نگذرانیم، بلکه مانند گذشتگان این ماه مبارک را با طاعت و عبادت و شب زنده‌داری و خیر و سخاوت سپری کنیم و در این جاده با پیامبر بزرگوار اقتدا نماییم. طور الله محمد صلی الله علیه و سلم را فرموده است: از هنگام زوال خورشید تا آنگاه که شب فرا می رسد نماز را برپای دار و نیز نماز صبحگاه را و نماز صبحگاه را همگان حاضر شوند. پاره از شب را به نماز خواندن ذکر بدار. این عبادت خاصی تو است، باشد که پروردگارت تو را به مقام پسندیده برساند. سوره اسراء. بر همه بندگان لازم است آگاه باشند که خداوند ماه مبارک رمضان را خاص گردانیده و فضل آن را از دیگر ماه‌ها بیشتر کرده است. الله تعالی روزه داشتن این ماه را بر ما و شما فرض گردانیده است و قرآن کریم را در این ماه نازل نموده است. به نام الله بخشاینده مهربان. برنامه رمضانی ما ادامه دارد و امروز در مورد استحباب قیام رمضان که عبارت از نماز تراویح است نقل می کنم. از ابو هریره رضی الله عنه روایت است که رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند: کسی که قیام رمضان را از روی ایمان و اخلاص به جا آورد گناهان گذشته‌اش آمرزیده می شود. در حدیث دیگر همچنان از ابو هریره رضی الله عنه روایت است که رسول خدا صلی الله علیه و سلم به قیام رمضان بدون اینکه آنان را در این مورد به عزیمت یعنی حتمی بودن به وجوب امر کند ترغیب نموده و می فرمود آن که قیام رمضان را از روی ایمان و اخلاص به جا آورد گناهان گذشته‌اش آمرزیده می شوند. الله می فرماید: همانا ما قرآن را در شب قدر فرو فرستادیم. سوره قدر آیت 1. و ما آن را در شب مبارک فرو فرستادیم. دخان آیت 3. از ابن عمر روایت است که برای گروه از اصحاب رسول خدا صلی الله علیه و سلم در خواب لیلة القدر در 7 شب آخر نشان داده شد و رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند: من مشاهده میکنم که خواب شما در 7 شب آخر اتفاق افتاده، پس آن که جوینده آن باشد بایست آن را در 7 شب آخر جستجو کند. همچنین از عایشه رضی الله عنها روایت شده که گفت: رسول الله صلی الله علیه و سلم در دهه آخر رمضان اعتکاف نموده و می فرمود شب قدر را در دهه آخر رمضان جستجو کنید.
به نام الله بخشاینده مهربان. روزهای ماه مبارک رمضان فضل زیاد دارند که اگر شخص از آن روزها استفاده نموده توبه و ندامت نماید و از معصیت دست بردارد، خداوند گناههای او را می بخشد و خودش را مورد رحمتش قرار داده از عذاب دوزخ نجات می دهد. اما شخصی که از این روزها استفاده نمی نماید و به بیهوده‌گردی و خوشگذرانی های دنیوی ادامه می دهد، بیشک او هنگامی که گناه های توبه کنندگان بخشیده می شوند پشیمان می شود و این پشیمانی او در حالی است که گناهکاران مانند او از فضل و بخشش خداوند محروم شدند. پس ای بندگان خدا، خود به خلاصه آید. شخصی که در چنین ماه پرفیض و برکت، ماه بزرگ، گناهش آمرزیده نشود، پس کدام وقت بخشش می شوند؟ درختی که میوه ندارد فایده ندارد، سزاوار نیست جز این که هیزم آتش گردد. در روایت آمده است وقتی که حضرت پیامبر صلی الله علیه و سلم به منبر بالا می شدند گفتند آمین آمین آمین. سبب چنین آمین گفتنش را پرسیدند. ایشان فرمودند جبرائیل علیه السلام آمد و مرا گفت ای محمد، خوار و ذلیل و از رحمت خداوند دور باد شخصی که ماه مبارک رمضان بر او می درآید و به انتها می رسد و هیچ گناه او بخشیده نمی شود. ای محمد آمین بگو. پس من آمین گفتم. به همین شکل پیامبر صلی الله علیه و سلم تمام حدیث را بیان نمودند. بیشک این حدیث دلیل بر آن است که ماه مبارک رمضان ماه آمرزش گناهان است. پس شخصی که وارد به ماه مبارک رمضان شود و با وجود این به کارهای زشت و پر از معصیت ادامه دهد، این طایفه مردم از جمله محروم شدگان از رحمت خداوند می باشند. به تحقیق رسول خدا ایام آمرزش گناهان را بیان نموده ماه مبارک رمضان را از جمله آن ایام ذکر کرده فرمودند کسی که رمضان را از روی ایمان و اخلاص روزه گیرد گناه گذشته‌اش بخشیده می شود. معنای حدیث چنین است که باید شخص را ایمانی به خداوند داشته‌اش به روزه گرفتن وادارد، در حالی که تصدیق می کند که پروردگار او به این عبادت او را امر نموده است. این چنین تصدیق کند که به روزه ماه شریف رمضان اسلام شخص کامل نمی گردد و روزه اش را خالصاً برای کسب نمودن اجر و ثواب گرفته باشد، نه برای ریا و خودنمایی. پس شخصی که به این منوال ماه رمضان را روزه گرفته از خوردنی ها و نوشیدنی ها خود را باز می دارد، چشمانش را از نظر کردن سوی آنچه خداوند حرام گردانیده است نگاه می دارد و گوشهایش را از شنیدن غیبت و تهمت و زبانش را از سخنان بد، سخنچینی و مانند اینها باز می دارد. موافق به فرموده رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گناهایش آمرزیده می شود. اما شخصی که به این شکل روزهش را کامل نساخت و یا آن را محافظت نکرد و روزهش در او اثر نگذاشت، پس این روزه اش برای او به جز دوری از خداوند چیز دیگری به بار نخواهد آورد.
ماهی رمضان آمد از سوی بهشت، آمد به مشام مومنان بوی بهشت. هر کس که در این ماه دل آزاری کرد، نیروی بهشت بیند و نیبوی بهشت. ماه شریف رمضان مبارک. بر ما لازم است که در ماه مبارک توبه نموده از خطاها و کوتاهی هایی که صادر نموده ایم پشیمان گردیم. همچنین بر مسلمانان لازم است که با پروردگارشان عهد نمایند که تا آخر حیاتشان به عملهای نیک ادامه می دهند تا به این وسیله خداوند عملها و طاعت و عبادت آنها را بپذیرد و گناهانشان را بیامرزد. بیشک او رحیم و کریم است. هر مسلمان باید در این ماه مبارک بیشتر به کارهای خیر مشغول باشد و توبه نماید تا خداوند از عذابی که نتیجه گناههای بنده هستند آزادش نماید. خداوند متعال مسلمانان را به شتافتن به سوی کارهای خیر در ماه شریف رمضان امر نموده فرموده است: بر یکدیگر پیشه گیرید برای آمرزش پروردگار خویش و رسیدن به آن بهشت که پهنایش به قدر همه آسمان ها و زمین است و برای پرهیزگاران مهیا شده است. آن کسان که در توانگری و تنگدستی انفاق می کنند و خشم خویش فرو می برند و از خطای مردم در می گذرند. خدا نکوکاران را دوست دارد و آن کسان که چون کاری زشت کنند یا به خود ستم می کنند خدا را یاد می کنند و برای گناه های خویش آمرزش می خواهند. و کیست جز خدا که گناهان را بیامرزد؟ و چون به زشتی گناه آگاهند در آنچه می کردند پای نفشورند. پس بر هر مسلمان لازم است که وقتهای پرفیض و پربرکت این ماه را غنیمت شمارد، زیرا این ماه مبارک جانشین ندارد که چنین فضیلت‌ها را داشته باشد. به نام الله بخشاینده و مهربان. در سوره بقره آیت 183 چنین آمده است: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ای کسانی که ایمان آورده اید، بر شما روزه داشتن را فرض گردانیده شد چنانه که فرض گردانیده شده بود بر کسانی که پیش از شما بودند، شاید که شما پرهیزگار شوید. الله تعالی ضمن آیت مذکور مؤمنان را با محبت خود سزاوار دیده، آنها را روحاً بیدار ساخته با ندا خطاب می کند: ای کسانی که ایمان آورده اید، همچنانه که بر امتهای پیغمبران گذشته از زمان آدم علیه السلام تا اکنون روزه داشتن فرض شده بود، بر شما نیز روزه داشتن فرض گردانیده شد. الله مهربان پیش از آن که روزه را بر بندگان خود فرض گرداند، از آنها طلب دارد که با ایمان باشند. شخصانی که ایمان می آورند و همچو امر الهی روزه را می دارند متقی و نکوکار بوده
از کارهای ناشایسته پرهیز میکنند. روزه‌ای که امت مسلمان می‌دارد شرعاً چنین است. انسان مسلمان پیش از صبح با نیت روزه داشتن سحرخوری میکند. بعد غروب آفتاب روزه خود را میکشاید. در این بین از تمام آنچه که روزه را میشکند، یعنی از خوردن، آشامیدن، جیما و غیره پرهیز میکند، یعنی علاقه جنسی کردن. الله تعالی انسان مؤمن را که روزه می دارد تقوادار نام نهاده است. در مردمی که امت محمد صلی الله علیه و سلم و پیرو قرآن نیستند، تغییر دادن مهلت و طرز روزه داری دیده می شود. از مضمون آیت کریمه معلوم است که روزه داشتن کار نو نبوده، بلکه برای دیگر امتها مثل یهود و نصارا نیز فرض بوده است. لیکن یهودیان آن را تغییر داده یک ماه را به یک روز آورده رسانیدند. به گمانشان آن یک روز هم روز غرق شدن فرعون ملعون است. اما نصرانی ها باشند به گروه و مذهب ها جدا شده در خصوص روزه داشتن اختلاف دارند. بعضیشان از محصولات حیوانی نمیخورند، یعنی خودداری میکنند و خود را روزه دار میحسابند. آن هم 40 روز است. خلاصه بر روایت حسن اختلاف آنها بعدی بر امت مسلمان فرض شدن رمضان پیدا شده است. گروه دیگری نصرانی ها باشند بعد چند سال روزه داشتن تصادفاً به گرمی هوا روبرو آمدند و رمضان را به وقت سلقینی به عقیب راندند. وقتا هوا معتدل شد، با اختیار خود گویا کمبودی کرده باشند، برای اصلاح 30 روز نیو 40 روز یعنی 10 روز دیگر علاوه کردند به جبران روزه اضافه می، یعنی به جبران آن روزه اضافه می داشتند. چند مدت گذشت. پادشاه محبوبشان بیمار شد. برای شفای آن 7 روز روزه داشتن را بر خودشان نظر نمودند. این را هم به رمضانشان ضم نمودند و رمضان آنها به این طریق به 47 روز رسید. بعد گذشتن پادشاهشان پادشاه دیگری آمد. گفت 3 روز دیگر چه زیان دارد؟ اطاعت او را نموده این 3 روز را به آن 47 روز ضم نمودند و 50 روز شد. حالا 50 روز با نخوردن گوشت و تخم و دیگر چیزهایی که به خودشان معلوم روزه می دارند، یعنی تغییر دادند. این عمل یهودان و نصارا با نشانداد شریعت اصلیشان خلاف است. باز امتهای بودند که تمام سال را یا نیم سال را روزه می داشتند. در حقیقت الله تعالی چند روز را برای رمضان معین کرده است. ما در آیت 184 سوره بقره می فهمیم. به نام الله بخشاینده و مهربان. در سوره بقره آیت 183 چنین آمده است: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من
قبلكم لعلكم تتقون. ای کسانی که ایمان آورده اید، بر شما روزه داشتن را فرض گردانیده شد، چنانه که فرض گردانیده شده بود بر کسانی که پیش از شما بودند، شاید که شما پرهیزکار شوید. الله تعالی ضمن آیت مذکور مؤمنان را با محبت خود سزاوار دیده، آنها را روحاً بیدار ساخته با ندا خطاب می کند. ای کسانی که ایمان آورده اید، همچنانه که بر امتهای پیغمبران گذشته از زمان آدم علیه السلام تا اکنون روزه داشتن فرض شده بود، بر شما نیز روزه داشتن فرض گردانیده شد. الله مهربان پیش از آن که روزه را بر بندگان خود فرض گرداند، از آنها طلب دارد که با ایمان باشند. شخصانی که ایمان می آورند و همچو امر الهی روزه را می دارند، متقی و نکوکار بوده از کارهای ناشایسته پرهیز می کنند. روزه‌ای که امت مسلمان می دارد شرعاً چنین است: انسان مسلمان پیش از صبح با نیت روزه داشتن سحرخوری می کند. بعد غروب آفتاب روزه خود را می گشاید. در این بین از تمام آنچه که روزه را می شکند، یعنی از خوردن، آشامیدن، جیما و غیره پرهیز می کند، یعنی علاقه جنسی کردن. الله تعالی انسان مؤمن را که روزه می دارد تقوادار نام نهاده است. در مردمی که امت محمد صلی الله علیه و سلم و پیرو قرآن نیستند، تغییر دادن مهلت و طرز روزه‌داری دیده می شود. از مضمون آیت کریمه معلوم است که روزه داشتن کاری نو نبوده، بلکه برای دیگر امتها مثل یهود و نصارا نیز فرض بوده است. لیکن یهودیان آن را تغییر داده یک ماه را به یک روز آورده رسانیدند. به گمانشان آن یک روز هم روز غرق شدن فرعون ملعون است. اما نصرانی ها باشند به گروه و مذهب ها جدا شده در خصوص روزه داشتن اختلاف دارند. بعضیشان از محصولات حیوانی نمی خورند، یعنی خودداری می کنند و خود را روزه دار می حسابند. آن هم 40 روز است. خلاصه بر روایت حسن اختلاف آنها بعدی بر امت مسلمان فرض شدن رمضان پیدا شده است. گروه دیگری نصرانی ها باشند بعدی چند سال روزه داشتن تصادفاً به گرمی هوا روبرو آمدند و رمضان را به وقت سلقینی به عقیب راندند. وقتا هوا معتدل شد، با اختیار خود گویا کمبودی کرده باشند، برای اصلاح 30 روز نی و 40 روز یعنی 10 روز دیگر علاوه کردند به جبران روزه اضافه می، یعنی به جبران آن روزه اضافه می داشتند. چند مدت گذشت، پادشاه محبوبشان بیمار شد. برای شفای آن 7 روز روزه داشتن را بر خودشان نظر نمودند. این را هم به رمضانشان ضم نمودند و رمضان آنها به این طریق به 47 روز رسید. بعد گذشتن پادشاهشان پادشاه دیگری آمد، گفت 3 روز دیگر چه زیان دارد؟ اطاعت او را نموده این 3 روز را به آن 47 روز ضم نمودند و 50 روز شد. حالا 50 روز با نخوردن گوشت و تخم و دیگر چیزهایی که به خودشان معلوم روزه می دارند، یعنی تغییر دادند.
این عمل یهودان و نصارا با نشانداد شریعتی اصلیشان خلاف است. باز امت‌های بودند که تمام سال را یا نیم سال را روزه می داشتند. در حقیقت الله تعالی چند روز را برای رمضان معین کرده است. ما در آیت 184 سوره بقره می فهمیم. به نام الله بخشاینده و مهربان. ایاما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. در آیت 184 سوره بقره چنین آمده است: روزهایی به شمار باید روزه دارد. پس هر کی از شما بیمار یا مسافر باشد، روزه داشتنش از روزهای دیگر است. و بر آنانی که می توانند روزه بدارند لیکن با مشقت روزه می دارند، فدیه طعام مسکین را بدهند. پس شخصی کار خیر را یعنی زیاده از این بجا آورد، این برای او بهتر است. و اگر باشد که بدانید برای شما بهتر آن است که روزه بدارید. از مضمون این آیت معلوم می گردد که مهلت روزه داشتن 1 سال و نیم سال، 40 روز یا 50 روز یا 1 هفته یا 1 روز نیست، بلکه یک چند روزی با شمار است که الله تعالی بر امت اسلام همچو رحمت از رحمتهای خود انعام نموده است. البته روزه داشتن موافق به خود مشکلی ها نیز دارد. از برای همین الله سبحانه و تعالی مهربانی خود را برای بندگان خود ظاهر نموده فرموده است که اگر شما در ایام رمضان بیمار شدید یا به سفر برآمدید، برایتان نداشتن روزه اجازت است. اگر بیمار صحت یابد یا مسافر به خانه اش یا به جای به مشقت رسد، قضای چند روز روزه نداشتهاش را می دارد. نزد علمای معتبر اینچنین زنهای حامله یا شیرده اگر به خودشان یا به فرزند شیرخوارشان خوف زیان برند، روزهشان را کشایند. بعد این حالتها را گذرانیدن، آن روزهای نداشتهشان را روزه بدارند. آنان که می توانند روزه بدارند اما به مشقت، مثل شخصان پیر و فرتود یا ضعیف یا گرفتار بیماری که دوا ندارد، امید صحت شدن ندارد، در سری وقت به جای روزه داشتن می توانند به عوض هر یک روز به یک درویش در کدام مکان زندگی کنند 2 وقت طعام میانه آنجا را دهند، یعنی فدیه دهند. در فدیه دادن با خواهش خود اگر به درویش خیر بیشتری کند من نیست، بلکه خوب حسابیده شده است. یا به عوض 1 روز روزه چند درویش را طعام دهد، این خوبتر است. الله تعالی
در آخر آیت فرموده است که شخصانی که طاقت روزه داشتن دارند اگر ثواب روزه داشتن و مکافات آن را می‌دانستند، از خوردن و فدیه دادن روزه داشتن برای آنها بهتر بود. معاذ رضی الله عنه و همچنین امام بخاری رضی الله عنه از سلامت ابن اکوع روایت کردند که در اول اسلام روزه داشتن اختیاری بود. کسی خواهد روزه می داشت، کسی خواهد نه. لیکن برای شخصانی که روزه نمی داشتند به درویشان فدیه دادن واجب بود. بعداً این عمل با جزء آیت بعدی برای شخصانی که طاقت روزه داشتن دارند منسوخ، یعنی از عمل من اعلان شد. اما حکم آیت چنانه که از ابن عباس روایت شده است در حق شخصان پیر، خواه مرد باشد خواه زن، به اصل خود باقی مانده است. یعنی در حالت ناتوانی، در حالت بیماری یا در حالت حامله‌داری روزه خودشان را میخورند و از روزهای دیگر روزه میدارند. زیرا روزه داشتن حس تقواداری را در انسان بیدار میسازد. روزه برای صاحبش از آتش دوزخ سپر است. روزه سبب درآمدن به بهشت است. روزه برای از حال مسکینان و بینوایان باخبر شدن و زیاد نمودن رحم و شفقت بین مردم است. روزه خصوصاً سلامتی را درست می‌گرداند و باز سبب بسیار فایده های می شود که ما اکثرش را نمی‌دانیم. لیکن در جزء آیت مذکور آمده که این تطوع خیراً. بعضی از مفسران این را اشاره به روزهای نفلی داشتند، یعنی نه اینکه روزه فرضی بلکه روزه نفلی هم داشتن خوب است. الله داناتر است. به نام الله بخشاینده و مهربان. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. آیت 185 سوره بقره. ماه رمضان ماهی است که در وی برای راهنمایی مردم قرآن را فرود آوردیم. سخنان وی روشن و هدایت است و آن جدا کننده حق از باطل است. پس هر کی از شما آن ماه را دریابد پس البته آن را روزه دارد و هر کی بیمار باشد یا در سفر باشد پس ادا کردن شمار آن چی فوت شد از روزهای دیگر بر وی لازم است. الله برای شما آسانی را می خواهد و برای شما دشواری را نمی خواهد و می خواهد تا این که مکمل کنید شماری، یعنی روزهای فوت شده را، و باید الله را
برای آن که شما را هدایت نمود به بزرگی یاد کنید و شاید که شکرگزار شوید. الله تعالی ضمن آیت مذکور ماه رمضان را نسبت به جمع ماه‌ها وصف نموده فرموده است که ماه رمضان چنان ماه است که در آن قرآن برای هدایت مردم نازل شده است. در آن میزان و معیار جدا کننده حق و باطل آشکارا هویدا است. قرآن معجزه ابدی بوده تا روز قیامت برای هدایت مردم کفایه است. چنین معجزه بزرگ را در این ماه نازل کردن نهایت برداشتن فضل و درجه ماه رمضان است. در حدیث ها روایت شده است که ماه رمضان ماه است که صحف ابراهیم علیه السلام در شب اول ماه رمضان، تورات موسی علیه السلام در ششم، انجیل عیسی علیه السلام در 13 و قرآن در 27 شب‌های ماه رمضان نازل شدند. اما در حدیثی از جابر ابن عبدالله نقل شده آمده است که زبور داوود علیه السلام در 12، انجیل در 18 و باقی چنانچه که گذشت نازل شدند. خلاصه همه کتاب‌های آسمانی در ماه مبارک رمضان نازل شدند. همچنین قرآن هم با اکثریت روایت‌ها از لوح المحفوظ و آسمان دنیا یعنی و بیت المعمور به یک بارگی در شب 27 نازل شده است. علاوه بر این فضیلت دیگری را الله تعالی در این ماه ضم کرده است که روزه داشتن بندگان مؤمن در این ماه فرض شده است. اکنون امر پروردگار است که هر مؤمنی که او مکلف است یعنی وظیفه دار است و عاقل و بالغ است در این ماه باید روزه دارد. اما چنانه که در آیت قبلی گذشت بعض انسانها مستثنایند، یعنی شخصانی که مریض باشند که شرایط روزه داشتن ندارند یا روزه داشتن بیماریشان را زیاد کند یا در سفر باشند، اگر مشقت شود روزه خود را افطار می کنند. مفسران کرام گفتند تکرار عذر بیمار و مسافر در این آیت و در آیت قبلی برای آن است که تا دانسته شود که جزء آیت قبلی که به این مانند است منسوخ نیست، یعنی این کار نشده است، دیگر نشده است. به هر تقدیر الله مهربان برای بندگان خود آسانی را اراده نموده است، نه مشقت را. اگر الله برای بیمار و مسافر رخصت نمیداد این دو طایفه چی کار کرده می توانستند؟ اکنون این همه هدایت پروردگار است که شخصانی بیمار یا مسافر چند روز را از ماه رمضان روزه نداشته باشند می توانند با قضا داشتن آنها شماره ماه رمضان را پر سازند. و تعالی فرموده است که ای بندگان، آن فضل و مهربانی و هدایت و دیگر نعمت‌های بیشمار را که الله تعالی به شما انعام نموده است در نظر دارید و پروردگارتان را دائما با بزرگی یاد کنید. شاید شما با رعایت نمودن حدود الله تعالی از جمله شکرگزاران باشد و از ثواب محروم نمانید. به قرآن پیرو نبودگی انسان ها نیست. بعد تجربه های طولانی به خلاصه آمدند که روزه در حیات انسان بسیار یک چیز فایده‌ناک بوده است. آنها توصیه نمودند که انسان باید برای سلامتی خود هیچ نباشد در یک سال 1 ماه خود را گرسنه نگاه دارد.
خلاصه کار آنها از حقیقت دین اسلام خبر می دهد. به نام الله بخشاینده و مهربان. آیت 186 سوره بقره. و اذا سألك عبادی عنی فإنی قریب اجیب دعوت الداع اذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. و هر وقتا بندگان من تو را از حال من سوال کنند، پس هر آینه من نزدیکم. دعا کننده را وقتی که مرا دعا میکنند قبول میکنم. پس باید که برای من فرمان برداری کنند و باید به من ایمان بیارند تا شاید که راه هدایت را یابند. سبب نزول این آیت را چنین روایت کردند که جماعت از عرب‌های بادیه نشین نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم آمدند و سوال کردند که ای محمد صلی الله علیه و سلم، آیا پروردگارمان نزدیک است تا او را مناجات کنیم یا دور است تا او را ندا کنیم؟ در همین اثنا الله تعالی آیت مذکور را به رسول خدا صلی الله علیه و سلم نازل نموده فرمود که ای محمد صلی الله علیه و سلم، هنگامی که بندگان من از تو در باب من سوال کنند به آنها بگو که من همراه آنهایم. دعای و نیایش آنها را میشنوم و تضرع آنها را میبینم و راه حل مشکلات آنها را میدانم. چنین مضمون در آیت 16 سوره قاف نیز آمده است. ما یا نزدیکتریم به سوی بنده از شریان گردن او. آیت 16 سوره قاف. البته این وعده الله است که دعای دعا کننده را اگر دعای او از تحت دلش باشد میپذیرد. بنده باید فرمان برداری پروردگار باشد، زیرا الله بندگان خود را به ایمان آوردن دعوت نموده فرموده است که ایمان را بر دوام نگاه دارند. در دوام آیت فرموده است که ایمان آورید و اطاعت کنید تا اینکه از نیک بختان هر دو دنیا باشد، شاید که از جمله هدایت یافتگان شوید. در آیت مذکور الله تعالی برای بندگان خود 7 مراتب با ذات پاک خود اشارت فرموده است. با این عمل نهایت پیوستگی و محبت خود را برای بندگان خود اظهار نموده است. دعا مغز عبادت بوده، برای برآوردن هر حاجت وسیله است. با دعا انشاءالله میتوان به نعمتها و به رحمتهای نزد پروردگار رسید. آره، الله تعالی چنانه که در سوره انفال آیت 24 فرموده است. معنیش چنین است: بدانید ای بندگان، البته الله تعالی در میان شخص و قلب او حائل است. یعنی به بندگان خود نسبت به هر چیز نزدیکتر است. در خصوص دعا نیایش حدیث های زیاده وارد شده است، چنانه که از امام ابو موسی الاشعری روایت شده است که گفتند:
ما همراه پیغمبر صلی الله علیه و سلم در غزای یکجا بودیم. وقتا که بلندی را می برآمدیم یا به پستی نشیب می شدیم، با آواز بلند تکبیر می گفتیم. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند: ای مردم، شما کس را یا غایب را ندا نکرده ایستاده اید، بلکه ذات را دعای و نیایش کرده ایستاده اید که او شنونده و بیننده است. شما آن ذات را دعا کرده ایستاده اید که از گردن مرکبتان دیده به شما نزدیکتر است. همچنین امام احمد رضی الله عنه از ابو سعید رضی الله عنه از پیغمبر الله صلی الله علیه و سلم روایت کردند که رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتند: آدم مسلمان گناه نکرده خویش و تبار خود را نرنجانیده باشد اگر دعا کند، الله تعالی از سه یک خصلت دعا را به او می دهد. یا دعایش در حال قبول می شود، یا ذخیره آخرتش می شود، یا مقدار دعای کردگیش ناراحتی ها را از او می گرداند. اما الله تعالی دعای آن نفری که قلبش غافل از الله تعالی است قبول ندارد. برای اجابت دعا قلب صاف و حلق پاک لازم بوده است. بعدی لقمه ناپاک 40 روز دعا قبول نیست گفتند. بنابراین اهل تقوا از آیت مذکور الهام گرفته در رمضان خصوصا دهه آخر آن به دعا بسیارتر مشغول می شدند. در خصوص دعا و وقت اجابت آن حدیث ها خیلی بسیار است. از جمله وقت سحر در حالت روزه‌داری، وقت افطار، مابین اذان و اقامت، مابین پیشین و عصر، روز چهارشنبه وقت بیچارگی و پریشانی، حالت روبرو شدن با دشمن در جهادی فی سبیل الله وقتهای قبول دعایند. خلاصه چون شرایط دعا فراهم شود مورد اجابت قرار می گیرد. سبب نزول آیت زیرین را مفسران عالی قدر چنین بیان نمودند: در ابتدای اسلام اگر شخص پیش از افطار خواب می کرد تا شب آینده تا همین وقت خوردن و غیره برایشان حرام بود. مؤمنان از چنین کار وزنینی را حس می کردند. در واقع یکی از صحابگان قیس ابن سرمته انصاری روزدار بود. روستا بیگاه در زمین خود کار کرد. خسته شد و وقت افطار به نزد همسرش آمد و پرسید: آیا برای افطار چیزی هست؟ همسرش در جواب گفت: حالا هیچ چیز نیست، لیکن حاضر از خویشاوندان برای شما طعام می آورم. بعد رفتن او قیس را خواب غلبه کرد، در خواب شد. وقتی که همسرش آمد دید که او خواب رفته است گفت: ناامیدی برای تو چرا خواب کردی؟ خلاصه دیگر برای قیس افطار ممکن نبود. او پگاه باز به کاری زمینی خود رفت. تا نیمه روز کار کرد و از تشنگی باشد یا گرسنگی بیهوش شده به زمین افتاد. این حادثه را نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم نقل کردند. در این اثنا آیت زیر نازل شد و مشکلات آنها را آسان کرد. یعنی اینجا در ابتدای اسلام اگر شخص پیش از افطار خواب میکرد تا شب آینده تا همین وقت خوردن و غیره برایش حرام بود.
به نام الله بخشاینده و مهربان. باز یک روزی ماه شریف رمضان. الله تعالی را دعا میکنیم که هر یکی ما را استوار در راه حق گرداند و هر یکی ما را به راه راست هدایت فرماید. ما و شما چون همیشگی امروز نیز در مورد ماه شریف رمضان حدیث ها را و گفته های الله سبحانه و تعالی را نقل میکنیم. الله تعالی می فرماید: ای آنان که ایمان آورده اید، بر شما واجب شد روزه همان گونه که بر کسانی که پیش از شما بودند فرض شده بود، تا فرموده او تعالی: ماه رمضان که در آن فرو آوردیم قرآن را راهنمای برای مردم و سخنان روشن از هدایت و جدا کردن حق از باطل. پس هر کی از شما دریابد آن ماه را باید روزه گیرد آن را، و هر کی بیمار باشد یا مسافر بر وی لازم است که به شمار روزهای فوت شده از روزهای دیگر. سوره بقره آیه 183 تا 185. از ابو هریره الله از وی راضی باشد روایت شده که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود: الله تعالی می فرماید: هر عمل فرزند آدم برای خود اوست غیر از روزه که آن برای من است و من پاداش آن را می دهم، و روزه سپر است، یعنی در مقابل دوزخ یا گناهان. و چون روزه یکی از شما باشد باید ناسزا نگوید و فریاد نکشد و با کسی درگیر نشود، و اگر کسی او را دشنام داد یا با او جنگ کرد باید بگوید من روزه دارم، و سوگند به ذاتی که جان محمد صلی الله علیه و سلم در دست اوست، همانا بوی دهان روزدار در نزد الله از بوی مشک نیکوتر است. و برای روزدار دو شادی است که بدان شاد می شود: یکی چون افطار کند شاد می گردد و دیگری چون پروردگارش را ملاقات کند به روزه اش شاد می گردد. این از کتاب بخاری است. از ابو هریره الله از وی راضی باشد روایت شده که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود: الله تعالی می فرماید: هر عمل فرزند آدم برای خود اوست غیر از روزه که آن برای من است و من پاداش آن را می دهم، و روزه سپر است، یعنی در مقابل دوزخ یا گناهان. و چون روزه یکی از شما باشد باید ناسزا نگوید و فریاد نکشد و با کسی درگیر نشود، و اگر کسی او را دشنام داد یا با او جنگ کرد باید بگوید من روزه دارم، و سوگند به ذاتی که جان محمد صلی الله علیه و سلم در دست اوست، همانا بوی دهان روزدار در نزد الله از بوی مشک نیکوتر است. و برای روزدار دو شادی است
که بدان شاد می شود. یکی چون افطار کند شاد می گردد و دیگری چون پروردگارش را ملاقات کند به روزه اش شاد می گردد. این از کتاب بخاری است. و در روایت از آمده که روزه‌دار طعام آشامیدنی و شهوت خود را از جهت من ترک می کند. روزه از برای من است و من بدان پاداش می دهم و حسنه به 10 برابرش. در روایات از مسلم آمده که هر عمل فرزند آدم چند برابر می شود. نیکی به 10 برابرش تا 700 برابر. الله تعالی فرمود مگر روزه که همانا از برای من است و من بدان پاداش می دهم. شهوت و طعام خود را به دستور من می گذارد و برای روزه‌دار 2 شادی است. یک شادی در وقت افطارش و یک شادی در وقت ملاقات با پروردگارش. و بوی دهان روزه‌دار در نزد الله متعال از بوی مشک بهتر است. کتاب باقی نکوکاران حدیث سری رقم 1215. همچنان از ابو هریره رضی الله عنه روایت است که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود آن که یک جفت در راه الله صرف کند از دروازه های بهشت آواز داده می شود که ای بنده الله این بهتر است. پس کسی از اهل نماز باشد از دروازه نماز خوانده می شود و کسی که از اهل جهاد باشد از دروازه جهاد خوانده می شود و کسی که از اهل روزه باشد از دروازه ریان خوانده می شود و کسی که از اهل صدقه باشد از دروازه صدقه خوانده می شود. ابوبکر رضی الله عنه گفت پدر و مادرم فدایت باد یا رسول الله، به کسی که از یک دروازه از آن دروازه ها خوانده شود ضرر نیست و آیا کسی هست که از تمام آن دروازه ها خوانده شود؟ فرمود بله و امیدوارم که تو از آنها باشی. یعنی یک جفت، مثلا 2 اسب یا 2 شتر یا هر صدقه ای که 2 چند داده شود. از سهل ابن سعد روایت است که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود هر آینه در بهشت در است که به آن ریان گفته می شود و روزه‌داران در روز قیامت از آن داخل می گردند که هیچ کس غیر از ایشان از آن داخل نمی گردد. گفته می شود روزه‌داران کجایند؟ پس ایستاده می شوند و از آن کسی غیر از ایشان داخل نمی گردد، یعنی غیر از روزه‌داران. و چون داخل شوند آن در بسته می شود و هیچ کس از آن در وارد نمی شود. باقی نکوکاران حدیث زیر رقم 1217. از ابو سعید خدری روایت است که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود هیچ بنده نیست که روز در راه الله روزه گیرد مگر این که الله به آن روز وی را 70 سال از دوزخ دور می دارد. در حدیث دیگر از ابو هریره رضی الله عنه روایت است که پیامبر صلی الله علیه و سلم می فرماید کسی که رمضان را از روی ایمان و اخلاص روزه گیرد
گناه گذشته‌اش آمرزیده می شود، یعنی بخشیده می شود. و همچنین در روایت دیگر چنین آمده است: چون رمضان آید درهای بهشت گشاده شده و درهای دوزخ بسته گشته و شیطانها به زنجیر کشیده می شوند. همچنین از ابو هریره الله از وی راضی باشد روایت است که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود: روزه گیرید با دیدن آن هلال رمضان و روزه را بخورید با دیدن آن هلال شوال. پس اگر هلال پوشیده شد